با سلام، فایل صوتی که تا لحظاتی دیگر می شنوید به طور اختصاصی و برای نخستین بار از سوی کانال تلگرامی فایل های جامعه شناختی به نشانی @socio_media انتشار یافته است. برای شنیدن فایل های صوتی سایر نشست های حوزه علوم اجتماعی با ما همراه باشید. @socio_media در تلگرام. شما ببینید اگر مثلا خواستید ادامه ببینید این جنس کار باشه آشنا بشین، مثلا این بحانه بشه که با منابع هم آشنا بشید و خودتون هم امکان پیگیری داشته باشید. اگه نکته ای هست قبل از بحث رو بگیم آغاز کنم بفرمایید. این کلاس که تمام میشه دوباره کلاس میاد کجا؟ عرض کنم که بعد از اینکه اینجا هست ظاهرا چهار جلسه هست، ولی من مثلا ازشون خواهش کردم میکنم هر جلسه ای که بچه ها وزن بنویسن مثلا شما مثلا میگین نه چهار جلسه زیاد مثل جلسه بعضمون کفایت کنم، اگه لازم شد بیشتر یا کمتر اون در واقع با شما هماهنگ میشه و مثلا شما بگی چند جلسه لازمه، چون من یک کلیات رو میتونم بگم، یه بحثی میشه مبسوطتر گفت، یه بحثی میشه در واقع مختصرتر گفت. من میخوام بحث در نهایت به عصر امروز بکشونم، یعنی تداوم این بحث به اینجا بیانجامه و نسبت این بحث با امروز در واقع روشن بشه. من این سعی میکنم حالا بحث هم پیش ببرم تا هر جایی که تونستم، چون بحث اصول بحث مفصلیه، پیچیده‌ایه و اصلا که کار میخواد مطمئن چیز ندارم، یعنی هم فرقی نداره با من هر قدر که فکر میکنی مفیده این حرفا به درد میخوره کافیش سمون بیاد، مطمئن اینکه دوره بعد دوره این بحث رو شروع بکنیم یا نه من نمیدونم، که من اصلا فکر نمیکردم که هنوز کسی بخواد بزور اسلام چیزی بشنره و مشوره باشه که اصلا کسی بیاد بزور اسلام حرف بزنه. برای خودم هم مهمه مطمئن اینکه مثلا چقدر که این چیزی مخاطب داشته باشه و یکم چیز الان مثلا موضوعی که خودم دلم میخواست راجع بهش بحث بکنم بحث مکتب و کرد و دین بود، منطقه هنوز به قدر کافی مثلا آماده نبودم، برای اون خاطر دوستان اسمان میکردم اون رو بذارتون از مکتب و کرد حرف بزنی طرفدار زیاد داره، ولی از اسلام حرف بزنی خب طبیعتا شاید اونقدر جذابیت نشه جای خیلی ها. اینه که اگر در واقع از نو بخواییم شروع بکنیم بحثه باید از نو آغاز کنیم، مگر اینکه تا این قیلی برسیم رو تمام بکنیم، اون دیگه با شما که در واقع این رو با این دوستان نهایی بکنیم، این رو جلسه سوم هفته بعد از جلسه چهارم خواهد بود. پس ببین من یه بحثی که خواهم داد این تو این جلسه تلاش میکنم توضیح بدم که فرهنگ عرب زمان ظهور اسلام فرهنگ اسطوره‌ای شرک که قرآن و اسلام باش در افتاده محصول در واقع یه نامیه برای آثار فرهنگ اسطوره‌ای. خب تو این جلسه اینو توضیح خواهم داد بعد و بحث در واقع تلاش اسلام برای اسطوره زدائی و اینکه بعد خود اسلام در واقع آیا واقعا یه اسطوره در وجود نداره یا وجود داره، این بحث رو در مورد و بعد از در مورد اینکه تمدن اسلامی شکل گرفت، فرهنگ اسلامی قوت پیدا کرد، رابطه دین و اسطوره چگونه شد، بحث اسطوره‌ای شدن مجدد دین به ویژه در تشیع که در من یه دین اسطوره‌ای هست و تداوم این تفکر اسطوره‌ای تا به امروز و پدیده‌ای که در جهان جدید وجود داره به ویژه در میان دینداران تحت عنوان اسطوره زدایی. خب اون چیزی که در واقع در دنیای جدید دینداران بهش رسیدن و این که در واقع بیان دین رو ازش تصویری عقلانی ارائه بکنن، این منجر شده به مثلا تفسیرهای اسطوره زدایانه از دین هم در جهان اسلام هم در مثلا جهان مسیحیت که من کمی درمش متعلق کردم، نمونه‌هایی داریم که میتونیم درمش صحبت بکنیم. اینجا بحث میرسه به امروز که در واقع امروز پروژه‌ای که در واقع دینداران روشن فکر دنبال میکنن، دینداران مدرن دنبال میکنن، تفسیر عقلانی از دینه که منجر به اسطوره زدایی میشه، که حتی بحثایی در شکل گرفته به نام مثلا الهیت اسطوره زدا در غرب، در
دنیای خودمون در جهان اسلام هم در واقع کسانی باشن که فرق پیدا شدن که تلاش کردن مثلا از دین استفاده بکنن. اصلا انتهای بحث من به اینجا ختم میشه. من فکر میکنم از چهار جلسه یکم بیشتر میشه. حالا دیگه نمیدونیم چه چیزی تعریف کنیم. چهار جلسه رو خود بعد اگه بحث من شخصا اصلا رشتم هم میمنسنی نمیست ولی این موضوعی اما دقیقم هست هرچقدر طول بکشه من آزاد به شخصه بیارم. من دارم این که بالاخره اون چیزش من به حواشیش کار ندارم واقعا. دیگه میخواییم مثلا یک برنامه رو با هم پیاده بکنیم هر جایی که مسئول رو قطع بکنیم. نه وقتی چهار جلسه هر چقدر لازم شد با ادامه میشه. من فقط خواهش میکنم که اگر شما همراهی بکنید متون رو هم بخونید مراجعه بکنید میکنم بحث خیلی قشنگتر میشه و برای شما هم یه چیزی میمونه. واقعا صرفاً شکر کردم در یه سری جلسات رو شنیدن باقی در همین حد باقی نمونه و شاید پروژه فکری شما بدن رسه کار میکنه. یعنی که از این منظر هم در واقع به فرهنگمون نگاه بکنه که من فکر میکنم منظر خیلی مهمیه و نگاه ما رو به دین و فرهنگ ما عوض میکنه. خب عرض کنم که من هفته پیش ویژگی های جامعه نانویسا و اجتماعی نانویسا رو توضیح دادم. عمده ارجاع هم در واقع بارنز و بکر هست که آره یه بحث خیلی خوبیه. من تنها اونجا هم دیدم این بحث را دیگه در جای دیگه ندیدم که رجوع به جامعه نانویسا اجتماعی نانویسا کسی صحبت کرده باشه ولی اون خیلی به تفصیل مثلا صحبت کرد. خب اون ویژگی ها رو ما در واقع در جامعه عرب پیش اسلامی یا به تعبیر این آقا عرب کهن در آستانه بعثت هنوز پیامبر ظهور نکرده ولی در واقع نزدیک به ظهوره اونا یکی از این کتاب های نسبتا خوبه که در واقع راجع به جامعه عرب مفصل از جهات مختلف تو اون زمان صحبت کرده. اون کتابی که هفته پیش خدمتتون معرفی کردم و خیلی کتاب ارزشمندیه پرتو اسلام که یادتون باشه من اشاره کردم از آقای احمد امین یک اسم نویسنده درست گفته باشم اسم مترجم داره ولی اسم نویسنده رو نداره. احمد امینی حسن امین باید بشه تو حسن امینی جایی نام نویسنده بعد نام نویسنده پیدا بشه بعد احمد امین مذرم احمد امین. این کتاب خودش سه جلده که خب خیلی معتبر هست کتاب معتبره. این رجب شعر عرب ما صحبت کردیم هفته پیش گفتیم که شاعر در میان عرب فقط یک هنرمند نبود بلکه یک نیروی اجتماعی بود. اعتقاد به این وجود داشت که شعر این باور اسطوره‌ای شعر کلام جادویی بود کلامی که قدرت داشت برای پدیده‌ها تأثیر بذاره. این مثلا آقای بروکلمان کار بروکلمان کسانی که روی عرب خیلی خوب و جدی کار کرده تقریباً هم کارش ترجمه کرده رضی به شعر عرب مثلا جانه داشته. یک کتاب خوب دیگه هم باید این تاریخ عرب قبل از اسلام مال عبدالعزیز سالم دکتر عبدالعزیز سالم تاریخ عرب قبل از اسلام دکتر عبدالعزیز سالم این هم انتشارات ارز کنم که انقلاب اسلامیه علمی فرهنگی مذاره تعداد کتاب های اینجوری خوشبختانه به فارسی خوبه منتها من متاسفم که زبان عربی بلد نیستم قطعا اگه دارم عربی بلد بشه کلی بهتر میتونیم عرض کنم که به اون منابع عربی مراجعه کنیم که بهتر تاریخ عرب توضیح میدم. یک کتاب دیگه هست که تاریخ مثلا عرب قبل از اسلام مال دکتر جواد علی تاریخ مفصل عرب قبل از اسلام دکتر جواد علی که اینو به سختی میشه پیدا کرد. جواد علی
اینا اغلب عراقی هستن، در میان عرب در واقع مثلا عراقی ها خیلی مهمتر هم توی تفکر. یک چیزی در یک در مثلی هست میگن که عراقی ها می نویسن، در بیروت چاپ میشه و مصری ها می خونن. در میان عرب این چیزی هست. عرض کنم که خب مجموعه این رو که ما می بینیم نشون می دهد که در واقع طرز تفکر عرب در اون زمان چگونه است. ما کمانی شده ویژگی ها صحبت کردیم، راجع بافت قبیله این ها در واقع میشه باید مفصل صحبت کرد، ولی چون درگیری ما نیست نیاز نیست صحبت بکنیم، همون اجمالی که صحبت کردیم کافی است. منتها من از اینجا شروع میکنم که چیزی که در اسلام به این اعراب برچسب که بینا چسبونده شده و اشاره هم کردیم هفته پیش، برچسب جاهلیت هست. خب و اغلب هم جاهلیت رو به معنی نادانی میگیریم و بعد هم وقتی راجع به اونا حرف میزنیم میگیم اونا ابله بودن. من اشاره کردم که در دعوای میان دو گروه اونا به هم برچسب میزنن و اگر کسی بخواد در مورد اینا داوری کنه نباید به اساس اون برچسب و اون دعواها اون بد و بیراهایی که با هم میگن قضاوت بکنه. من یک ایدئولوژی دارم، طرف مقابلم یک ایدئولوژی دیگه داره. من اون رو از اینه که ایدئولوژی خودم میبینم و اون رو از اینه که ایدئولوژی خودش میبینم. یعنی در واقع از اون دستگاه فکری که ما داریم هم دیگر رو میبینیم، با همون نظام ارزشی که داریم به هم برچسب میزنیم و لذا اگر بخوایم بی‌طرف باشیم نمیتونیم در این موضع باشیم یا در این موضع. باید یک موضع سوم، یک موضع ثالث انتخاب بکنیم، اون موضع بی‌طرف که بتونه توصیف بکنه پیش از ارزیابی و قضاوت بتونه توصیف بکنه. خب یعنی اسلام که ما دو جلسه پیش اون هایش از قرآن خوندیم، اون از منظر ایدئولوژی خودش در عرب به اسلام مشرک برچسب کرد، برچسب جاهلی، برچسب دیگه. یعنی اصلا خود کلمه شرک برچسبیه که در اسلام به یه پدیده میزنند، ببینیم مفهومی که برای اون پدیده میزنند از منظر خودش که منظر توحیدیست. خب لذا ما به عنوان یه محقق نمیتوانیم به حرف اونا بسنده کنیم، باید یک موضع سوم در اختیار داشته باشیم. از اون موضع سوم که موضع خنثایی هست و قصدش محکوم کردن نیست، قصدش فقط شناخته به دو طرف نگاه کنیم. خب من بخاطرم از که ما توی دین پژوهی بر روی مطالعات بروندینی خیلی تاکید داریم، چون این مطالعات دروندینی داریم، مطالعات بروندینی داریم. مطالعات دروندینی از عینک دین نگاه میکنه و لذا با اون عینک یه رنگی خاصی داره اون موضوع رو باده بسته قرار داده. مطمئن ما نیاز به موضوع بروندینی داریم که خونسا نگاه کنیم و در کار علمی ما ناچاریم که از تعابیر و از مثلا نظام نظری خونسا استفاده کنیم. یه موضوعی که مثلا خیلی وقتا در مورد اسطوره بچه ها بکار میبرن، باورهای عامیانه، مثلا میگن خرافه. و من همیشه به اینا میگم خود کلمه خرافه از اول یه کلمه منفیه. وقتی شما یه سری از باورها رو میذاری اسمشو خرافه میذاری، معنیش این است که از نظر تو اون باورها عقلانی نیست، قابل دفاع نیست. پس من هر چیزی رو که قبول ندارم میگم خرافه است. خب اینجا من میشم معیار داوری، این غلطه. خب اینکه من چیزی رو قبول ندارم بگم این خرافاته، این غلطه. پس خود کلمه خرافه از اول کار یک کلمه توصیفی نیست، یک کلمه مثلا ارزشیه. و ما در کار علمی، در کار پژوهش باید از تعابیر خنسا استفاده کنیم. اگر من همون اول موضوع قرآنی رو در مورد کافران، در مورد عرب بپذیرم، این یعنی که اصلا اول دیدگاه جهت‌دار است، سوگیری داره. فرض کنیم که صدای کافران، صدای مشرکان هم بلند بود، اونا میتوانستن کتابی منتشر کنن که نتوانستن. اگر اونا هم کتابی منتشر میکردن و راضی به پیامبر و یاران از قضاوت میکردن، باید من حق نداشتم موضع او رو اتخاذ بکنم، چون اونم موضع خونسایی نبود. خب اینجاست که ما در واقع از علم دفاع میکنیم که من میگیم علم سکولار است، یعنی در واقع غیر دینی است، ضد دینی نیست، غیر دینی است. ما نیازمند یک موضوع غیر دینی هستیم
که برخوردهای دین رو با دیگر پدیده ها از موضوع سوم قضاوت بکنه، داوری بکنه. من بخاطر اینکه ما اغلب با کسایی که دینی صحبت میکنن دچار مشکل میشیم. متاسفانه اغلب دیندارانی که در واقع پژوهشگرانه قضاوت میکنن کمتر پیدا میشه، چون فرد باید دینش رو بذاره تو پرانتز، باید مثلا انتقادی فکر بکنه در همه حال، و این ممکنه یه جایی لازم بشه که دینش رو زیر سوال ببره. خب یا بگی آقا من اجالتا نمیتونم اینو توضیح بدم، این پدیده دینی رو نمیتونم توضیح بدم، برای خود منم قانع کننده نیست. و معمولا دیندار این توانایی رو نداره به دلیل شیفتگیش، به دلیل تعلقش. خب من بخاطر از که ما با نگاه دینداران عالمان دین خیلی داخل تو مشکل میشیم، میگیم آقا خب تو خونسا نگاه نمی کنیم. از اون برم هست، از اون برم هست که در واقع ما با نگاه ضد دینداران هم چرا مشکل میشیم. یعنی اگر من بخواهم خونسا و محققانه نظر بدم، ما نگاه ضد دیندار هم چرا مشکل میشیم؟ چرا؟ چون ضد دیندار هم در واقع خونسا به دین نگاه نمی کنه. او اصلا هیچ چیز مثبتی در دین نمیبینه. خب همش چهره منفی از دین میبینه، به خاطر اینکه مملو از نفرته. و ما میدانیم که نه نفرت مناسبه برای کار پژوهشی، نه شیفتگی، هر دو باعث نابینایی میشه. انگار که من عینکی زدم اونجوری ببینم. یکی از مشکلاتی که ما با روشنفکران ضد دینی داریم همینه، میگیم آقا شما اصلا نفرتت بهت اجازه نمیده پدیده رو درست ببینیم. از این برم ما با عالمان دین مشکل داریم، میگیم آقا جان شما از بس شیفتگی داری در واقع اون پدیده رو اونجوری که هست نمیبینیم. لذا ما یه نگاه سردی باید داشته باشیم، یک نگاه سرد، خشک و دقیق که میخواد نور از ماست بکشه بیرون. و این کار سخته، کار سخته، واقعا نیاز به ممارست و تمرین داره، بخصوص اگه من دیندار باشم. ناخودآگاه دلم میخواد که دین رو تعریف بکنم، تمجید بکنم، نتیجه به نفع دین باشه. اینجاست که من همیشه میگم فرق است میان تحقیق و تبلیغ. تبلیغ یعنی اینکه حقیقت در چنگ منه، میخوام به شما عرضه کنم، شما بپذیرید و بیاید مثلا به دین من، به ایمان من، به سلک من، به ایدئولوژی من. ولی تحقیق یعنی من اصلا حقیقت در چنگ من نیست، من میخوام جستجو کنم. تازه اون چیزی هم که به دست آوردم میگم آقا این تا اطلاع ثانوی من اینو قبول دارم، تصور نکنه این حقیقت مطلقه. من اجازه تن اینو قبول دارم، ولی فردا ممکنه نظرم عوض بشه، دارم مطالعه میکنم، کار میکنم، جستجو میکنم. خب لذا وقتی من میخوام راجع به عرب قبل از اسلام یا عرب زمان اسلام صحبت بکنم، اگر به قرآن مراجعه میکنم در حد این که مثلا از اون شواهد استفاده کنم. من سوالم اینه چرا دین اسلام به اون نوع رفتار، به اون نوع زندگی، به اون نوع عمل کرد میگه شرک؟ اصلا شرک معنیش چیست؟ چون شرک برچسبی که اسلام داده. منظورتون شرک به دوران زمان عرب؟ بله بله، به عربا میگه که شما شرک. بله شما مشرک، یعنی در واقع منظورش اینه که چند تا خدا، خدایان متعدد رو میپرستید، شریک وارد میشوید برای خدا. خب اساسا من بحث هم اینه، حالا فرض کنیم این چیزی که قرآن بهش میگه شرک، این زاده چه فرهنگی است؟ بالاخره این توی زمینه فرهنگی پدید آمده، قرآن اون برچسب بهش میزنه. چگونه نگاهی به جهان هست که سبب بشه که اون نوع رفتار، اون نوع بینش شکل بگیره؟ فکر میکنم هفته پیش هم گفتم، یادآوری کردم، آقای ابن کلبی در کتاب الاسنام میگوتها چیز خیلی جالب و تکاندهندهی مینویسه. اینجا من میخوام تلاش بکنم که بریم ترس کنیم، یک سفر ذهنی میکنیم به دنیای عرب قبل از اسلام. چون یه مشکلی که ما همیشه داریم در بررسی اندیشه ها و افکار تفاوت سپهر فکری است. ما اشاره کردیم اون هفته پیش. من این هفته سخنرانی داشتم درباره ابن خلدون. دقیقاً همین مشکل من اونجا هم دیدم. اغلب همکاران من
چه در ایران چه خواهد از کشور. میگن ابن خلدون جامعه شناس است، یک متفکری که در قرن 14 میلادی زندگی میکنه، میگن این جامعه شناس. ما میدانیم که پدر جامعه شناسی آگوست کل قرن نیمه قرن 19 زندگی میکنه. این فاصله مخمانی چی میشه؟ خب اگر ما ابن خلدون هم جامعه شناس بدونیم، برای چه اساس این کار رو میکنیم؟ اصلا جامعه شناس بدونیم، متفکر ما میره مقدمه ابن خلدون رو باز میکنه و شروع میکنه به خوندن، میبینه که این حرفایی که اینا زدن، ابن خلدون زده، شبیه حرفای کنت و دورکیم و وبر و دیگران، مارکس و غیره است. همه اینا رو گفتن که مثلا ابن خلدون اصلا نه میزن از ظاهر کلام صحبت. اونجا یک نکته‌ای که اینجا هست اینه که مشکلی که وجود داره اینه که ما نباید از ظاهر کلام قضاوت بکنیم. ما نیازمند مبناکاوی هستیم، مبناکاوی فکری هستیم. یعنی نیازمند این هستیم که ببینیم این آقای ابن خلدون در چه زمینه اجتماعی زندگی میکرد و در چه زمینه معرفتی فکرش شکل گرفته. خب پس من وقتی میتوانم درباره افکار ابن خلدون قضاوت بکنم که سپه فکری او رو پیدا کنم. خب من الان در قرن 21 زندگی میکنم، در یک سپه فکری خاص زندگی میکنم، در جهان ویژه‌ای زندگی میکنم که در بقول گادامر در یک افقی زندگی میکنم که این افق با افق ابن خلدون شش قرن پیش بسیار بسیار متفاوته. آیا تعابیر مشترکی که ابن خلدون با ما به کار میبره، آیا ما دیگه موضوع مشترکی حرف میزنیم یا نه فقط مسئله اینجا لفظ مشترکی که داره ما رو گمراه میکنه، راه زنی میکنه. خب پس من باید یک سفری بکنم، برسم ببینم که سپهر فکری که ابن خلدون درش میزیسته و او فکر میکرده، این سپهر فکری چگونه سپهر است. همین سفر رو اگه ما بخواییم چند قرن، 7 قرن قبل از ابن خلدون هم بریم، اون وقت ببینید چقدر کار سخت‌تر میشه. یعنی من باید برم با عربی که در اون دوره زندگی میکرده هم افق بشم، ببینم اون جهان را چگونه میدیده است، چگونه میفهمیده است، با پدیده ها چگونه رابطه برقرار میکرده است. خب اگر من این کار را انجام بدم، تازه میتونم بگم که من افق این آدم نزدیک شدم، نزدیک شدم و لذا من میتوانم تا حدی بهتر بفهمم که او چگونه فکر میکرده است. بحثی که من در برای ابن خلدون کردم، فقط اینجا به مثال عرض میکنم تا مفهوم بشه، این بود که خب من رفتم مقدمه ابن خلدون رو مطالعه کردم. برای من خیلی دشوار بود بپذیرم که ابن خلدون هم مثل آگوست کنت فکر میکرده به خاطر چهار قرن فاصله. البته من چون مسلمان هستم خوشحال میشم که ابن خلدون هم در واقع اینقدر مدرن فکر میکنه، بگم افتخار میکنم به شخصیت مثل ابن خلدون که چندین قرن جلوتر از آگوست کنت این حرفا رو زد. ولی ما یه چیزی آموختیم، اینه ما بمونه جامعه شناس این آموختیم، اینه که آدمی در درون یه بستر اجتماعی بزرگ میشه و در درون یک زمینه معرفتی افکار و اندیشه‌هایش و فرهنگش شکل میگیره. آدمی نمیتونه از اصل خودش آزاد بشه و در سپهرهای مختلف، اعصار مختلف سیر بکنه. من فرزند این اصلم، این که میگن این آدم فرزند زمانشه، این مثلا اصلا کلیگویی نیست، این معنایی توش هست، معنای جامعه شناختی جدی توش هست. این که یعنی من تو این اصل روش کردم و رنگ اون اصل در من حضور داره، وجود داره و لذا من از اصل خودم آزاد نیستم. در اصلی که من زندگی میکنم پاره ای از امور نیندیشیدنی هستم. عرض کردم که بقول آقای محمد ارغون، خود رحمتش بخیر، میگه در واقع امور تقسیم میکنه نداره اینکه قابل اندیشه هست یا نه، میگه امور سه دسته هستن از این نظر. اموری که در واقع اندیشیده شده هستن، یعنی بشر بهش فکر کرده، اموری که نیندیشیده هستن، یعنی همه بهش فکر نکرده، و اموری که نیندیشیدنی هستن به اصطلاح unthinkable. خب نکته بحث ما اینه،
برای هر سپهر فکری اموری میاندیشیده میاند. خب مثلا من از شما میپرسم آیا در یک جامعه قبیله ای کسی راجع به حقوق بشر فکر میکنه، حرف میزنه؟ امکان داره در یک جامعه که قبیله ای هست، مردم زندگی قبیله ای دارن، هنوز فرد وجود نداره و قبیله است که همه کار است، بهترین کننده است، فرد در قبیلهش حل شده؟ معلومه در چنین ساختار اجتماعی اساسا نمیشود کسی مخیلش خطور بکنه حقوق بشر. وقتی که فرض بگیرید که قبیله رو من به یاد زمان گذشته رو مثل مثلا خواهم مثال دادم مثل اون کتیبه ای که به حال روش بزرگ مثل این که تنگ بکنه که میگم مرفوع باشه تو زمان خودش ها یا هر زمانه بگیرید یه قبیله ای باشه که تو تاشو بکنه یه نفر بیاد یه چیزی براش چارچوی براش تعریف کنه تو زمان خودش حالا هرچند اسم حقوق بشر نباشه، قوانین سطحی هم باشه، همون هم به نظرم نمیشه، به نظر شما این چی که زمان خودش بالاخره یه همچون کاری رو کرده نزدیک شده؟ ببینید من نمیگم که اون بیارزشه، اون فاقد ارزشه، منتها من حق ندارم چون امروز حقوق بشر رو میدونم در واقع اونم بگم حقوق بشر، یعنی من حق ندارم به اساس معرفت امروز در باره معرفت دیروزیان قضاوت کنم بر چتر کنم. من باید ببینم اصلا اونجا این حرفایی که این آدم زده مثلا قانون حمورابی اونجا چه معنایی داره، اون نباید بر اساس اندیشه های امروزی بخوانم و بفهمم، باید اونو ببرم دو افق خودش بفهمم و درک میکنم در باش حرف بزنم. اگر ما این کار انجام بدیم یعنی اساسا دچار توهم میشیم، شناهی بخش شناختی درستی از اون پدیده پیدا نمیکنیم. مثالی عرض کنم، مثال دیگه عرض کنم، مثلا فرض کنیم که من دیدم برخی گفتن که آقا اساسا اسلام به دموکراسی معتقده، اصلا پیامبر به دموکراسی، اصلا بیعت دموکراسی. خب میشه راحت براحتی اینجوری حرف زد، ولی این غلطه، خطاهای فاحشه. بیعت رو نمیشه دموکراسی تلقی کرد، بیعت در واقع یک سیستم از کم سیاسی بود که رئیس قبیله می آمد به اون آقا بیعت میکرد، دست میشه به دستش، بقیه اعضای قبیله اساسا کسی به حساب نمی آمدن که بگن ما رأی میدیم. رئیس قبیله که بیعت میکرد تمام اعضای قبیله پشتش می آمدن، می گفتن رئیس ما گفته. خب بعدم کسی که بیعت کرده بود حق نداشت که بیعتشو بشکنه، خیانت تلقی میشه تو اون فرهنگ. خب اگه من بگم که خب بیعت مثلا حضرت علی از طریق دموکراتیک آمد چیز شد خلیفه شد، خب غلطه. تو داری با معرفت و فرهنگ امروز، الگوهای امروز رجوع دیروز قضاوت میکنی. خب بیعت رو نمیشه دموکراسی تلقی کرد. امروز اتفاقا برخی از حکومت ها میخواهند دموکراسی رو بکنن بیعت. ببین دقیقا برعکسه، یعنی اونایی که دموکراسی رو قبول ندارن اما نمیخوام بگن که مردم پشت ما هستن، کاری میکنن که مردم بیان رأی بدن فقط که اونا برن بالا، بعد به جهانیان بگن که ببینید اینقدر آدم آمده پشت ما، ما انتخابات برگزار میکنیم مرتب، دموکراسی اینجا وجود داره. خب در حالی که دموکراسی در آدم ها صاحب نظرند، در دموکراسی در واقع رأی دادن یک وظیفه دینی نیست، یک حق انتخابه. خب که تو میتونی بعد آگاهی که داری به این رو به کسی بدی و از کسی هم محروم بکنی، بعدم وقتی رأی میدی میتونی اون طرف رو مؤاخذه کنی، من به تو رأی دادم تو ادعا رو کردی چیکار کردی، همچون که میفرسی بالا میتونی بکشیش پایی بگی من تو نمیخوام تو شایستگیشو ندارم. خب ولی میبینیم که خیلی از مثلا امام حسین هم انتخابات برگزار میکنه، میگه این همه آدم پشت من آمدن، همین الان واقع بشر اسد داره انتخابات مرتب برگزار میکنه. از ما نمیتونیم بگیم در یه جامعه قبیله دموکراسی وجود داره، اونم نمیتونه اصلا بشه چیزی فکر کنه. در هر افقی، در هر بستر اجتماعی، هر چیزی قابل تحقق نیست، هر چیزی قابل اندیشیدن
نیست، اصلا ذهن کسی خطور نمی کنه. می خواهی شاید چیز مخصوصی فرق نمیدیشیده و نمیدیشیدنی نمیدیشیده میتونه اندیشیدنی باشه، ولی هر روز کسی بهش نمیدیشیده. بله، من مثلا همونه که در یک زمینه اجتماعی خاص نمیتوانیم به همه چی بیانش. یعنی چی؟ با اگه من میخوام تعریف تعبیر گلمن استفاده بکنم، میگه در هر عصری یک در واقع سقف آگاهی داره. خب آگاهی توسط شرایط اون دوره تعین پیدا میکنه. خب و در میان اون دوره برخی از آدم ها هستند که نخبند شاخه های تیستانی دارن، به سقف آگاهی نزدیک میشن. خب برخی از آدم ها اون بقول شهیدی میگه تک ستاره ها، تو هر عصر تک ستاره هایی وجود دارن که به سقف آگاهی نزدیک میشن. اما بالاخره این آگاهی سقف داره، این دوره ما رو محدود میکنه دیگه، از هر چیزی نمیتونیم سخن بگیم. مثلا فرض کنیم من اشتباهی که رخ میده اینو میگم، مثلا فرض کنیم که از شاعران ما گفته که دل هر ذره را که بهش کافی آفتابیش در میاد. اگر من بگم که این شاعر ما مثلا در قرن چهارم پنجم شمسی از بمب اتمی از انرژی هستی حرف زده، این غلطه دیگه. ظاهرش واقعا انگار داره از بمب اتمی از انرژی هستی صحبت میکنه، ولی آقا جان این دون اصل قابل اندیشیدن نبود. اون تعبیر منظور چیز دیگه ایده، ظاهرش اینه که تو فکر میکنی داره مجبور به انرژی هستی صحبت میکنه که مثلا ذرات بشکافیم و نور ازش در بیاد. اگر من اونو اینجوری فهم بکنم، خب دوچار خطای وحشتناکی میشم از معرفتی. خب درست در قرآن هم اتفاقا اینجوری زیاد قضاوت میشه. بله بسیاری چیز شبیه مثلا طرف کسی میره از قرآن سوسیالیسم میکشه. بله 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 مثلا خب ببینید آخه این کتاب در یه عصری زاده شده. خب و در واقع در درون دایره معرفتی اون عصر میتونه سخن بگه و نمیشه نه کشا رو از عصر خودش خارج کرد. بفهم زمانه که عصر رو تغییر میده یا افرادی از این سقف رد میشن. ببینید در اثر رویدادهایی که رخ میده اندیشه های نو زاده میشه، اندیشه های نو آرام آرام سپر فکری جدیدی ایجاد میکنن. مثلا بحثی که من در مورد ابن خلدون داشتم این بود که ابن خلدون بر اساس علم ارسطویی حرف میزنه، نه بر اساس علم مدرن. ارجاعات ابن خلدون به کیه؟ به جالینوسه، به بطلمیوسه، به ارسطویه، به افلاطونه، به فارابیه، به ابن سیناه، به ابن رشده. خب اونا دوی سفر فکری خاصی هستن. ولی ارجاعات اگوستکان به کیه؟ اگوستکان سوار بر کپلر، بر گالیله، بر کوپرنیک، بر دکارت، اصلا مهمتر بر نیوتن در قرن 17 میلادی که اصلا نظریه طبیعت رو عوض کرد. خب وقتی ابن خلدون از امور حرف میزنه، برای هر پدیده یه طبیع قاعده، دائما دنبال تبایی است و لذا وقتی میخواد چیزی توضیح بده از ویژگی‌های ظاهری میرسه به طبعش. میگه این پدیده تبش. در علم ارسطویی ما دائما به تبایی فکر میکنیم، اونا اصلا نظام معرفتیشون دونی دیگه است. و بعد ما در علم مدرن دنبال تبایی اصلا نیستیم. آگوستکان میگه آده ما دنبال ذات پدیده ها نیستیم، دنبال بیژگی های بیرونی پدیده ها هستیم که چگونه یک پدیده برای پدیده دیگه اثر میذاره. خب این نگرش به طبیعت به عالم و عالم اینجا عوض شده و این عوض شدن ها زمان میبره، قرون طول میکشه تا در واقع سپهر فکری به کلی عوض بشه. کسانی هستن که در این مابین ها قرار میگیرن، یک پا در سنت دارن، یک پا در مدرنیته دارن، یعنی دنیای قبل و دنیای جدید. خب من اگر علاقه من باشین مثلا مطالعه بفرمایید، من توصیه میکنم کتاب سیر عقل نوین رو مطالعه بکنید. آقای هرمن رندار نوشته، کتاب بسیار خوبی است و ابوالقاسم پاینده اینو ترجمه کرده. رنججارت انقلاب اسلامی همین علمی فرهنگی،
سیر عقل نمی نشون میده که چگونه مثلا اندیشه های نوین گستایی به تدریج در چندین قرن جای خودشون به اندیشه های نوین دادن. نگاه بشر نسبت به طبیعت، نسبت به خودش چگونه در طی قرن ها عوض شد. بله دقیقاً، اصلا نگاه انتقادی اساس بحثش همونه که میگه آقا اون چه که ما بهش دست یافتیم نسبی است، مطلق نیست. در بینش انتقادی ما چیزی مطلق نمی‌کنیم. انگیزه حقیقت جویی رو از بین نمی‌بره. من فکر کنم که خب امکان نداره من در قالب عصری هستم که به هر حال آیندگان بهتر خواهند فهمید من نمی‌تونم به حقیقت هیچ وقت برسم. این بحثیه که آره این بحثیه که امروز وجود داره، اصلا بحث مثلا بحث نسبی‌گرایی ریلیتیویسم دقیقا در همین سواره. کسایی مثل مثلا پست مدرنیست ها تمام ادعاشون همینه. پست مدرنیست ها میگن که در واقع حقیقت زمین مند است، پرازمانی نیست. اونا اصلا مثلا فاندیشنالیسم رو رد میکنن. حقیقت زمین مند است، یعنی بستگی داره من کدوم از کدوم جامعه زندگی میکنم. خب اون نظام تفکری، اون رژیم حقیقتی که اون میگه وجود داره، مثلا فوکو میگه رژیم حقیقت وجود داره، آدمایی که به واقع میگن حقیقت نزد ماست و اون انتشار میدن، تکثیرش میکنن و به همه میقبولنن. خب بعد ما فکر میکنیم حقیقت مثلا اونا میگن آقا این فاندیشن یعنی مبنا دیگه، فاندیشنالیسم یعنی مبناگرایی. پست‌مدرنیست ها اساساً میگویند که هیچ مبنای حقیقی وجود نداره. شما منو نه، من این نمیگم، این نسبی‌گراییه. اشکالی که نسبی‌گرایی داره اینه که آدمانی که در عصرهای مختلف، در زمین‌های مختلف زندگی می‌کنن، یعنی که داد و ستد فکری نمی‌تونن با هم بکنن. اینجا بحث قیاس ناپذیری گفتمان‌ها مطرح می‌شه. که در واقع کسانی که متعلق به گفتمان‌های مختلف هستن نمیتونن وارد گفتگو با هم بشن. خب نسبی‌گرایی در واقع انتقال میراث فرهنگی رو چالش میکنه. خب این میگه اصلا ممکن نیست، یک گسست قاطع در نظر میگیره میان مراحل مختلف تاریخ. یکی از بحثایی که در پست مدرنیسم مطرح میشه اینه که آقا اساساً کی گفته تاریخ تکاملی نیست؟ پشت سر هم داریم گوش میکنیم. کی گفته پروگرس پیشرفت وجود داره، تاریخ روز جلو میره؟ اونا میگن اصلا تاریخ منقطع است و لذا یک دوری از تاریخ ادامه دوری قبلی نیست که تو فکر کنی داری تکامل پیدا میکنی. خب یعنی یک گسسته قاطع قائلا نتیجه نسبی‌گرایی این میشه، اینکه ما اصلا به هیچ نحو نمیتوانیم به حقیقت نزدیک بشیم چون حقیقت زمین منده، زمان منده. این باعث میشه که اساساً ما هر نوع گفتگوی میان به صلاح سنن مختلف رو منتفی بدن. خب اینه که در واقع بحثی که مطرح میشه بحث کسادگرایی تو چنین زمینه فکری است. کسادگرا میگن که ما فقط میتوانیم به حقیقت نزدیک بشیم. خب حقیقت مثل یک آینه شکسته است که تکه تکه شده است و هر تکه یه دست گروهی از آدم هست. خب ما میتوانیم وارد گفتگو با هم میشیم، این تکه های آدم رو هم نزدیک کنیم و بهتر ببینیم. من مقدر مثلا در کسادگرای دینی میگه که در واقع تمام ادیان حظی از حقیقت بردند. اینطور نیست که تو بگویی فقط اسلام حقیقت دارد و بقیه همه گمراه هستند، یا فقط مسیحیت حقیقت دارد. چون قبلا بحث وجود داشت، مثلا مسیحیان میگفتن یه اصلی داشتن، میگفتن که در بیرون از کلیسا رستگاری وجود نداره. خب مثلا که ما شیعیان میگیم که بهشت مخصوص ما شیعیان، حتی سنی هم دوش را نداره. خب این نگاه که میگفت حقیقت فقط نزد ماست، کسادگرایی نگاه داره سوال میبره، میگه همه مثلا سنت ها و گروه ها و ادیان حظی از حقیقت بردن. خب پس این نگاه لزوما باعث مایوس شدن نمیشه،
باعث فروتنی میشه، باعث خضوع میشه که من در واقع بگم که من فقط میتوانم از اینا چیزی از حقیقت ببرم، من فقط یک سالک جستجوگرم که باید تلاش کنم در مسیر حقیقت گام بردارم بهش نزدیکتر بشم. حالا اینکه چقدر رسیدم معلوم نیست. شما نگاه بکنید، ما الان هنوز که هنوز به ارسطو ارجاع میدیم، خب به افلاطون ارجاع میدیم، یعنی یه جایی ما هنوز داریم حرف ارسطو رو تکرار میکنیم، مهمه، هنوز به نظر ما درسته، این همه قرن گذشته. خب بنابراین نمیتونیم بگیم که آدمی نمیتونه به حقیقت نزدیک بشه، اینو قبول داریم، منتها این که در واقع این کار امر نسبیست. این سخنی که سخن حکیمانه که سقراط میگفت که من هر چقدر که بیشتر میدانم به درشتی به حجم بزرگ نادانی بیشتر باور میشه. خب این منجر به این میشه که بشر مغرور نشه. من آقای پوپه بر اساس همین نگاه هست که میگه ما دیگه نباید دنبال اثبات پدیده ها بشیم، ما فقط باید بگیم که ابطال بکنیم. ما دیگه اگه چیزی هم امروز پذیرفتیم میگیم که اجالتاً چیزی برای ردش نیافتیم، نه اینکه این اثبات شده است، ما اجالتاً چیزی برای ردش نیافتیم لذا بهش همون باور داریم، و اگر فردا چیزی برای ردش بیابیم اونو کنار میزنیم. خب این نتیجه اون فروتنیه. و پوپر وقتی به این اصل میرسه، اصل ابطالگرایی، اتفاقاً اشاره میکنه به نگاه مثلا سقراط که دیگه ما اون ادعاهای اثبات امور که اینا این اثبات شده، اون نگاه‌های جزمی رو بذاریم کنار. تا چند درست نمیدونی که سبگرایی من حقیقتش فکر میکنم این نگاه نگاه درست تریست. این تاریخ معرفت بشر و تحولاتی که رخ داده اینو بیشتر تعریف میکنم. و اینکه ما فکر میکنیم حقیقت فقط در چنگ ماست، من نمیدونم این از کجا میاد. یعنی بر چه اساس معرفتی من میتونم چنین ادعایی بکنم که حقیقت در چنگ من، حقیقت فقط در اسلام است مثلا، حقیقت فقط در مسیحیت است، حقیقت فقط در بود، بر چه مبنایی؟ خب این میشه خودمداری. خودمداری مربوط به فرهنگ منه، مربوط به دین منه، پس این حتما واجد حقیقت است. خب این نگاه که در واقع حقیقت امری است که دست دیریاب است، این نگاه سر فونتنی آدمی میشه. یکی از مبانی دموکراسی امروز همینه که دیگر پیدا کردن کسی که به حقایق دسترسی داشته باشه، چه این چیزی وجود نداره. لذا باید خیرات جمعی کمک بکنه تا آدمی بتونه تصمیمهای بهتری بگیره. این پشتوانه دموکراسی هم هست این فکر. خب به دیگه کسی به خودش قرره نشه، خودش رو سایه خدا، واسطه خدا و در واصل به حقیقت نداره. خیلی وقتا ما میبینیم کسانی که از باشن پیکن، از آلمان چنان حرف میدنن که انگار واصل به حقیقت هم، و بقیه رو متهم میکنن به توهم، به بلاهت. خب گویی او خودش واصل به حقیقت است و بقیه همه گمراه هم. خب در حالی که اهل تحقیق اینجوری حرف نمیزنن. اهل تحقیق میگوین که ما هم در راهیم. این تعبیری که شریعتی به کار میبره در باره دین، مذهب، دقیقا اشاره به همین داره. میگه مذهب راه است، گردشگاه نیست. ما واسه به حقیقت نیستیم، ما در یک راهی در حال حرکتیم، و این راه راهی که باید به رشد ما منتهی بشه. بفهم چیزی میخواستیم. خب من سوال هم در زمینه مخلی حالا کلن میشه گفت فقط مخلی تو زمان خودش شاید جامعه شناس بوده، ولی الان دیگه نیست. ببینید شما وقتی میگیم مثلا کسی جامعه شناسه، باید به تاریخ یک رشته توجه بشید. وقتی درباره معرفت صحبت میکنیم، درباره پدیده صحبت میکنیم، باید به تاریخ تکوینش توجه داشته بشید. خب هر پدیده انسانی تاریخ داره و تاریخ تکوین داره. خب لذا وقتی من از دموکراسی صحبت میکنم، از جامعه شناسی صحبت میکنم، باید بگم که آقا این چه در چه تاریخی، چه روند تاریخی طی کرده. پس اینجا جامعه شناسی یک لفظ نیست، یک اصطلاح نیست، یک تاریخه.
خب معرفت ها فلسفه یک تاریخی داره. خب تعبیر زیبایی کاسیلر داره، میگه که مثلا ما نمیتوانیم یک پدیده را بدون روند سیرورت اون شدن اون بررسی کنیم. حرف بزنیم شما اگر راجع به دین حرف میزنیم باید به تاریخ دین توجه کنیم. خب همین که ما به تاریخ توجه نمی کنیم سبب خطاهای وحشتناکی میشه. مثلا ببینید، مثلا آقا میگه جامعه شناسی اسلامی، تصورش این است که جامعه شناسی اصطلاح است، اسلام هم یه اصطلاح است. خب گویی که میشود با یک ادعا معرفتی را بنا کرد. اگر اینجوری بود که خیلی راحت بود. من یه ادعایی میکنم، یه سخنرانی میکنم، میگم دیگه تموم شد، ما جامعه شناسی اسلامی را میدیم، بخشنامه هم میدیم، دانشگاهی هم درست میکنیم. اینجوری علم ایجاد نمیشه. علم یک معرفتی که فراینده شدن دارد، روند تکوین دارد. اگر کسی میگه جامعه شناسی اسلامی، من میگم خب اون منبعت کو، کتابت کو، چی تولید کردی؟ اگر بگویی فقط مفهومشو داریم، این جعله. جعله. این تعبیر جالب قرآن در مورد بت‌ها داره، میگه این بت‌ها نامند، هیچ اثری از اینا در نمیاد، شما فقط نام‌هایی رو جعل کرده اید. یعنی این واقعیت خارجی نداره، هیچ نیروی نداره. جامعه شناسی اسلامی یک جعله، یک تعبیره. این باید تاریخ داشته باشه، باید کسانی بوده باشن، آثاری تولید کرده باشن که بشه اون آثار گفت جامعه شناسی اسلامی. خب با برچسب ها چیزی تحقق پیدا نمیکنه. وقتی شما میگی جامعه شناسی، جامعه شناسی تاریخ تکوین داره. یعنی چی؟ یعنی یک روندی طی شده است تا یک معرفتی زاده شده است. خب اگر بگویی جامعه شناسی ابن خلدون، باید اون وقت به من بگی که اون روند اینجا هم تشه. آگوست کانت فرزند یک روند فکریه و فرزند یک روند اجتماعیه. معرفت ها تو جامعه شناسی معرفت ما میخونیم، معرفت ها در یک زمینه های رشد پیدا میکنن، یک سری تحولات اجتماعی باید رخ بده، یک سری تحولات معرفتی باید رخ بده، اندیشه بر روی اندیشه بنا بشود تا بعد اندیشه ایزاده بشود. خب لذا این رو نمیشه با اصطلاح برچنس با نام حل کرد. اگر این اداره بکنی، اون وقت باید اون تاریخی که اونجا قبل از ابن خلدون طی شده، اون تاریخ هم باید نشون بدی. خب تاریخ قبل میتونه تاریخ بعد هم تأثیر گذار باشه. من به فرض بعضی آدم ها رو که ما الان فرض میگیم جامعه شناس یا مثلا فیلسوف، در زمان خوش که فیثاغور از این چیزی میکنه مثلا مثل پیامبر بوده برای یه سری طرف داره بشه، ولی تاریخ بعدش یه شکلی اتفاق افتاد که ما الان بهش میگیم فیلسوف. یه شاید مثلا حافظ میتونست یه پیامبر باشه، یه عناصری تو آثارش هست که، ولی تاریخ بعدش جوری شکل گرفت که ما بهش میگیم شاعر. تاریخ بعد میتوانه در خانش ما تاثیر داشته باشه، یعنی ما تفسیر تازه‌ای بکنیم از اون قدیم. ما این نگاه جدیدی که پیدا کردیم باید بسید که ما نگاهمون عوض بشید که دیگه رو بفهمیم. ولی اون فریده، مثلا اگر کسی رو میگیم پیامبر، پیامبر باید عناصری از پیامبری رو بروز بده ازش. مامان مثلا وقتی مثلا ماکس وبر راجع به پیامبر صحبت میکنه، ماکس وبر کتابی داره جامعه شناسی دین، فصل 12ش عنوانش هست The Prophet، یعنی پیامبر. بعد ماکس وبر که خودش میگه من اصلا دیندار نیستم، بنابراین اعتقاد به مثلا پیامبر که از طرف خدا آمده باشه نداره. این آدم اون میگه اصلا من نسبت به موسیقی مذهب ناشنوا هستم. اما چرا از پیامبر سوال میگه؟ آقا جان در تاریخ ما تیپ هایی داریم، از این تیپ ها رفتارهایی بروز کرد و آثاری بروز کرد. این آثار با آثاری که یه تیپ دیگر به نام جادوگر مثلا بروز کرده فرق داره. آثار جادوگر با تیپ دیگری به نام روحانی فرق داره.
پس من صرفا جعل نام نمی کنم که به این بگم روحانی، به اون بگم پیامبر، به اون بگم جادوگر. از اینها چیزهایی بروز میکنه و آثاری خارج میشه که من با ارزیابی اون آثار میگم آقا آثاری که از این نوع آدم در آمد یه چیزی بود، آثاری که از این نوع در آدم پدید آمد چیز دیگری بود. اینا رو میگم جادوگر، این روند اول کردنشه، معرفتشه، آثارشه. اینا رو میگم پیامبر، اینا رو میگم روحانی. خب مثال عرض کنم، مثلا اون میگه فرق پیامبر و روحانی چیه؟ میگه پیامبر کسی است که ناگهان میاد دلیل سنت زمانش میسته و حرفای تازه میزنه و حرفشو چجوری پیش میبره؟ از طریق کاریزما پیش میبره، یعنی مردم در اون نیروی ویژه میبینند به دنبالش را میبینند و اینا تاریخ رو عوض میکنند. بعد پیامبران میگه که در واقع در درون یک سلسله مراتب فعالیت نمیکنند، اتفاقا سلسله مراتب رو به هم میزنن. خب و اینها از جایی پول نمیگیرن، برای نهاد و سازمانی کار نمیکنن. قرآن میگه پیامبر اجرت نمیگیره، مرتب نمیگیره کار. خب ولی روحانی میگه چی؟ میگه روحانی تو نیست، روحانی در اون سنت کار، نه بر اساس کاریزما. یک سنتی شکل گرفته تو اون سنت حرف میزن، روحانی در اون سازمان و سلسله مراتب حرف میزن. یکی آیت الله، یکی سقط الاسلام، یکی حسین الاسلام، یکی آیت الله الرزما، سلسله مراتب بوده. خب روحانی پول میگیره، خب یعنی میاد با یه سری ویژگی های بیرونی میگه آقا من به این تیپ آدم میگم پریست، به این تیپ آدم میگم مجسیان جادوگر، به این تیپ آدم میگم پرافت. خب پس نمیتونه بیهوده جعل نام بکنه، باید حتما ویژگی هایی در بیاره که اون ویژگی ها این پدیده رو اصلا جدا کنه. خب بعضی این ویژگی ها هم دارن، ولی تاریخ مثلا ممکنه در تاریخ گم بشن، در تاریخ شناخته نشن، این امکان داره به هر ترتیبی. خب منتقل نشه فرهنگ، انقطاعات فرهنگی رخ بده، ولی در هر صورت من اگر بخوام چیزی رو در واقع یه دسته‌بندی بکنم باید حتما به یه مشخصه هایی برسم. خب این که من مثلا بگم که آقا ما جامعه شناسی اسلامی داریم همینجوری نیست، گزره‌ای نیست که برچسب تولید کنم کاری که الان آقایون دارن میکنن. لذا وقتی ما به هر چیزی میتونیم بگیم جامعه شناسی، چرا؟ جامعه شناسی معرفتی است با این ویژگی ها، با این تاریخ. اینه که کسانی آمدن تاریخ جامعه شناسی نوشتن که چگونه این معرفت شکل گرفته در قرن، چه روندی طی شده است، بررسی کردن گام به گام. همینجوری نبوده است که کلمه سوسیولوژی در زبان چیز خارج بشه آگوستکونت، بستری فراهم شده است تا آگوستکونتی آمده است و این سخن رو به کار برده است. بزنید برگردیم به چیزمون، به بعض اصول، از بعض اصول خارج بشیم. اینقدر بخوایم هر دامنه بحث رو چیز بکنیم میترسم از بحث اصلی موندون بشیم. من بعدم نمیاد که صحبت بکنیم از به سلامور متنوع، ولی میخوام اینا رو مقدمه چینی میکردم که بریم به بحث راجع به اسطوره و این که در واقع من اگر میخواهم در باره جهان عرب قبل از اسلام حرف بزنم نباید از سپهر فکری خودم نگاه کنم، باید از سپهر فکری اون عرب نگاه بکنم، به اون سپهر فکری، به اون افق نزدیک بشم، سعی کنم با اون هم افق بشم تا بفهممش. نگم این آدم ابلهه، برچسب بزنم بفهممش، بعد داوری کنم. خب چون الان ما برچسب الان بر اساس متون اسلامی ببینیم آقای روحانی نوشته که آقا حدیث هست اینا آدم های ابلهی بودن، آدم های نفر بودن، جاهل بودن، اینجوری می‌نویسه دیگه. خب این توصیف نیست، این از دور نگاه کردن و برچسب زدن. بفهمید کیا؟ پست‌مدرن‌ها هر دوره فکری یک صورت آگاهی خاص خودشو داره. بله. و اینا اصلا مجزا هستن. بعد گفتین که خب الان شما همین صحبت رو کردید. خب نه ببینید، اونا قائلن که اساساً امکان انتقال حقیقت وجود نداره.
اساسا مثلا اونایی که در دوره سنت زندگی میکردن به هیچ وجه هیچ حقیقتی و هیچ ایده درستی رو نداشتن. منجر به این میشه که شما بگید اونا بالکل اصلا در یه جهان دیگه زندگی میکردن، به ما ربطی نداره، ما هم در یه جهان دیگه زندگی میکنیم، بعدی هم که میان در یه جهان دیگه زندگی میکنن، ولی یعنی گسستی نگاه میکنن، نسبیگرایی منجر به این میشه. ولی من بحثم اینه که نه، مبانی وجود دارد که ما میتوانیم در واقع بگیم که بر اساس اون مبانی ما میتوانیم به حقیقت نزدیک بشیم و من میتوانم هنوز به ارسطو رجوع کنم. برای اینکه من این باور دارم که ارسطو هم در حد خودش میتواند به حقیقت نزدیک بشه. من ارسطو شما من میگم تو جامعه ما این سری واقعیت‌هایی رو داره که میبینی بعد میبینی مناظره ارسطو میخونه میشه تبیینش. بله. یعنی جامعه است که برای من تعیین کننده، میتونم از ارسطو استفاده کنم. اگه وضعیت جامعه ما عوض بشه مثلا ارسطو هم طور بوده. بله ممکنه. ما که در مورد چیزی که نیست که الان قضاوت نمی‌کنیم. من اجازه میگم که ارسطو این حرفاش به درد من میخوره. پس بله؟ خب قضاوت ما همیشه نسبت توی افقی که توی زندگی میکنیمه. ما امروز فکر میکنیم اینا حقیقت هم. خب ولی به قول شما ممکنه فردا بشر بعدی بیاد بگه که نه اونا برخطا بودن، متناسب با عصر خودشون فکر میکردن. ببین مثلا ابن سینا وقتی پزشکی میکنه فکر میکنه چجوری چجوری پزشکی میکنه. ابن سینا بر اساس مزاج‌ها پزشکی می‌کنه. اون معتقده که ما چهار تا مزاج داریم: بلغمی، درمی، دموی، سودایی و صفراوی. بر اساس همون تئوری راجع به انسان پزشکی می‌کنه. و موفقم بوده. یعنی پیش برده کارش. و همه الان پزشکی سنتی در آموزش عالی ما وجود داره و متخصص می‌گیره. خب و یه تا یه حدی کار آمده. خب ابن سینا بر اساس همون نظام معرفتی خیلی کارا کرده که هنوز بخشی از اونا به درد من میخوره. کلن دور ریختنی نیست، این کلش دور ریختنی نه، یه چیزایی هنوز از اون برای من باقی مونده به کار من میاد. یعنی اینی که در واقع من هنوز میتوانم با اون عصرم داده ستر بکنم، چیزی بگیرم. خب بله بله دقیقا به همین خاطر من هست که مثلا اون وقت آقای هایدگر هم سراغ ارسطو میره، ارسطو میخونه و ازش ایده میگیره. خب پس هنوز چیزی وجود داره. هنوز وقتی در نگاه پست مدرنیستی و نسبی گرایی داشته باشیم، این یعنی که از این اصل که رفتیم اون اصل دیگه کلا قطع ارتباط. بحث قیاس ناپذیری گفتمان ها اون اصلا میگه آقا پارادایما با هم گفتگو هم نمیتونن بکنن. نسبی گرایی اونجا میاد. آقای توماس کو در کتاب منطق انقلابات علمی میگه اصلا پارادایما با هم گفتگو نمیتونن بکنن. خب ولی اگر شما باور به این داشته باشی که به شکل نسبی میشود به حقیقت نزدیک شد، اون وقت میگه گفتگو ممکن. خب این تفاوت در اینه. عرض کردم پست مدرنیست ها اساسا نسبی گرا هستن. دعوای هابرماس فوکو همینه دیگه، رو همینه. هابرماس من نقد میکنه، میگه شما اساسا هیچ مبنایی برای حقیقت باقی نمیگذارید. حقیقت شرایط میسازه. میگه اگه اون باور داشته باشیم یعنی اصلا امکان گفتگو در نمیگیره. اگر شما بگید که حقیقت و شرایط میسازه، تمام مبانی معرفت زیر سوال میره. همین ادعا که حقیقت و شرایط میسازه همون هم زیر سوال میره. چون همین ادعا که حقیقت را شرایط میسازه گزاره است، نه؟ یه معرفت. آیا خود این ادعا هم بر روی یک زمینه استواره یا نه؟ پس چه چیزی میتونیم بگیم درسته؟ خب همین ادعا هم وقت غلط میشه. حالا شما چی میگی؟ حالا شما میگی که حقیقت زمینه بند است، درسته؟ در یه حکم میدهی نه؟ میگه این حکم درسته بکنم، ولی این حکم خودش نقل میکنه. چرا؟ چون خود این هم زمینه بند میشه وقت. ما بالاخره باید برای معرفت یه پایه‌ای بذاریم که بگیم آقا این حکم لاقل درسته. توجه داریم؟ بنابراین من خاطر مبناگراها میگن آقا این حقیقت مبانی دارد. اگر تو همه پایه‌های این ساختمان معرفت رو بکشی دیگه هیچی مالو نمیمونه که اصلا بشه روی اون چیزی استوار کرد و ادامه داد به جلو رفت و گفتگو کرد. نسبی‌گرایی منجر به اون میشه. این خطرش تو این نیست. یه فکری من بعضی وقتا بهش فکر می‌کنم که
شاید اصلا واقعا اینجوری نسبی نیست، شاید واقعا مثلا حقیقت اصلا نسبی نیست، شاید مثلا ارسطو و گذشتگان هم فقط مسئله زبانی داشتن، یعنی کلمه ها و موقع مثلا یه جا میخوندن کلمه لوگوس و کلمه و خدا و عقل و عقل کنی همه یه معنی بوده. خب در اون دوره مدرن ما شاید چیزی که فرق کرده زبانه و برای همین مثلا ما یه مفهومی از حرف اونا رو میفهمیم. شاید واقعا آدم هایی در طول تاریخ با حقیقت تماس داشتن و حقیقت هم نسبی نبوده، یه چیز بوده، ولی باز کلمات دوران خودشون نمیشه. خب همین که زبان رو بگیم مثلا ما مسئله‌ای داریم به نام زبان، خب ما با زبان فقط به معنی ابزار، زبان فقط یک ابزار نیست، زبان در واقع تفکر ما رو می‌سازه، یعنی زبان فقط یک وسیله نیست، با زبان اندیشیدن ممکن میشه اصلا. خب و لذا زبان یک وسیله یه صرف فقط نیست، ما اصلا با زبان فکر می‌کنیم. برای خاطر زبان نقش مهمی داره در ماجرا، زبان در شکل‌گیری تجربه های ما، در معنی کردن تجربه های ما نقش داره، یعنی من تجربه های درونی من با زبان میفهممش، معنا میکنم، من میتونم بعد به شما منتقل کنم. خب اگر ما بگوییم که به اصطلاح در صورت این نکته اینه که در واقع من نسبتی با حقیقت برقرار میکنم، خب من به عنوان کسی که خرد محدودی دارم، زمان محدود، در وضعیت توانایی محدودی دارم، با این حقیقت پیش در پیش نایافتنی یا دریاب نسبتی برقرار میکنم. خب و شما میتوانید با نسبتی که من برقرار کردم آشنا بشید و شاید چیزی از این نسبتی که من برقرار کردم دریافت بکنید و همچنین برعکس من از شما دریافت بکنم. در این معنا میگوییم که در واقع ما میتوانیم جستجوگری کنیم، در مسیر حقیقت گام برداریم و تو این مسیر هم با هم دیگه نسل ها از شما با هم گفتگو کنم، یعنی گسست قائل نباشیم، بگیم که همین عرب قبل اسلامی چیزایی برای من هم داره. خب یعنی میشه باشه ارتباط برقرار کرد، میشه فهمیدش. یک فیلمی بود که یک کسی رو اصل حجر آورده بودن بودش اسمش فراموش کردم، تلویزیون پخش میکرد، بعد میخواستن با او وارد گفتگو بشن و صحبت بکنن. این بس این باوری بناست، اگر ما بتوانیم به اصطلاح هم افق بشیم با یک کسی در اصل دیگه، میتوانیم در معرفت او شریک بشیم. اما اگر معتقد باشیم که حقیقت سراسر زمین منده، اون وقت دیگه یعنی گسست، یعنی من نمیتوانم از آثار قبل چیزی دریافت کنم. نه وقتی به دردت میخوره یعنی داری گفتگو میکنی، یعنی ازش چیزی میگیری، وقتی که میگیری یعنی اینکه در واقع گسست وجود نداره. گسست اگر وجود داشته باشه معنیش اینکه نمیتونی بگیری. خب این تداوم وجود نداره. پست مدرنیست ها میگن که در واقع تاریخ یک روند رو به جلو و تداومی نیست، گسستیه. میان سنت و مدرنیته هیچ تداومی، هیچ انتقالی وجود نداره. مثلا تاریخ رو چند خطی؟ بله بله چند خطی نه، قطعه قطعه یعنی یه جایی قطع میشه، گسست بوده. ببخشید من اون جمله قبلی رو که شما فرمودید در ما معرفت و زمان یه چیزه، من اینجوری فهمیدم. نه زبان محمل تفکره. خب یعنی من با زبان تفکر میکنم، لذا زبان فقط وسیله انتقال معنا نیست، با زبان معنا زاده می شود. آره. اگه مثلا هیچ کس با این نظریه مخالف نیست همین که من نمیدونم، من نمیدونم، ولی امروزه اساسا توی بحث چرخش زبانی، بحث فلسفه زبانی مطرح شده، زبان بیش از یک ابزار در قرون گذشته فیلسوفان گذشته زبان ابزار می دونستن که انتقال دارن، ولی مثلا کسی مثل هایدگر میگه ما زبان خانه وجود است. خب یعنی اصلا وجود ما در زبان قرار داره، ما اصلا بدون زبان به اصطلاح تحقق پیدا نمی کنیم. خب بدون زبان نمی تونیم تفکر بکنیم، لذا با زبان معرفت زاده می شود. خب یعنی شما فرض کنید که یکی از عذابهای قرآن هفته پیش گفتم اینه که در واقع خداوند میگه که
من یک کار کردم که این قوم که بیدار شدن دیگه از فردا میتونستم با هم صحبت کنم. اگه چنین اتفاق بیفته معنیش اینه که اساساً هیچ معرفتی، هیچ آگاهی، امکان انتقال دیگه نداره، امکان زاده شدن هم نداره. خب زبان هست که فیلم مثل مید ما هم گفتن که با نمادها هست که فرهنگ زاده میشه. اگه نماد نباشه فرهنگ هم شکل نمیگیره. اگه اون علائم نباشه انسان هم وارد گفتار و فرهنگ و تولید فرهنگ نمیشن. خیلی جاها مثلا آدم میشنوه کسانی که همش نالیدن از اینکه زبان این قابلیت رو نداره که اون چیزایی که من مثلا میخوام بگم بگم. بله. برای اینا مجبور شدن یه شکل مثلا هنری با مثلا استعارات این هست اونا در واقع یه چیزی رو میخواستن بگم از زبان این قابلیت رو نداشته. همینطوره. برای اینکه زبان همه وجود نیست، بخشی از وجوده. زبان همه وجود نیست. من حتی معتقدم زبان یک گاهی وقتا ما را وجود را با شیطنت خودش اسیر میکنه. خب بخصوص من در مورد عشق یه حرف هم میزنم، یه مقاله راجع به عشق نوشتم و گفتم که عشق در واقع یه حفره است، با یه حفره آغاز میشه. خب وقتی که در واقع حفره وجود داره، این عاشقی که در واقع درگیر این رابطه شده به اصطلاح شروع میکنه به راز نیاز و به معشوق و در اون تجربه و حال احوال خاصی که داره چیزایی رو به زبان میاره و حتی تعهداتی میده متناسب با اخلاق زمانی، فرهنگ زمانی. اینجا وجود میاد زبانی میشه. در دوره ای که در این وجود حفره ای باز شده است که میخواهد با تمنای معشوق پر بشود. خب و این عاشق بیچاره ما گام برمیداره، میره جلو میره جلو میره جلو، آرام آرام حفرهش از وجود معشوق پر میشه، آکنده میشه، دیگه او حفره نداره. اما در این مراحل پر شدن حفره یه چیزایی رو زبانی کرده و قول وفاداری داده، گرفتار اخلاق شده، اما دیگه اون حفره‌ای درش بود که این تمنا را ایجاد میکرد و اون گونه سرمستانه وعده میداد و قول وفاداری میداد و جاودانه با معشوق بودن میداد، ولی الان این وجود سیر کرده حفره‌اش پر شده است. خب تازه میفهمه چه زبان چه کلاهی سرش گذاشته، چون او بخشی از وجودش رو زبانی کرده. اون وجودی بود که حفره‌مند بود، اما حالا دیگه اون حفره پر شد. خب بعد اگر حفره جدیدی آغاز بشه، این حفره ممکنه من رو معطوف بکنه به یک ابژه دیگر. هر بار عشق ابژه‌ای دارد، هر بار عشق معشوقی دارد، معشوق ابژه عشق. وجود حفره‌مند میشه و معطوف به معشوق میشه و در این فرایند زبانی میکنه خودش، تمناهای خودش، خواستهای خودش. وقتی زبانی میشه وجود در دام زبان میفته، در دام اخلاق تعهد، ولی این حفره همیشه باقی نیست و لذا حفره که پر میشه ابژه عشق از کنار دیگه از معشوق بودن میفته تا وجود دوباره درگیر تازه‌ای میشه و حفره تازه‌ای ایجاد میشه. این حفره جدید متوجه ابژه جدید میشه، ولی این وجود اونجا که زبانی شده است تعهدات اجتماعی اخلاقی داده است. اینجاست که من میگم زبان گاهی میتونه وجود رو گیر بندازه، اسیرش بکنه، چون زبان همه وجود نیست، بخشی از وجود. یعنی وجود یعنی اگزیستنس، وجود مادی در احوال متغیر پویاست، ولی زبان و اخلاق هنجاری میشه متناسب با جامعه. وجود پویا در یک امر متحجر گرفتار میشه. وجود حقیقت چه فرق داره؟ وجود هستی زینده ماست، هستی زینده من، هستی زینده سوژه شما. مزد میخوام بپرم خیلی بیشتر برگردیم به بحث آخر
بسیار من میگم برگردیم واقعا من اینو بگم این بحث امروز رو چه برسونم بحث فقط می‌خواستم اینو بگم که زبان بخشی از وجود همه وجود نیست من می‌خواستم وجود یه جایی احساس بکنه که نمیتوانه خودش زبانی کنه زبان برای بیان اون چه در درونش هست ناکافی است این که از زبان میناله ولی باز از سر ناچاری تلاش میکنه زبانی بشه قافی اندیشم و دلدار من گویدم مندیش جز دیدار من خب هی از زبان میناله ولی باز حرف میزنه هی مدام حرف میزنه هی میگه این تجربه که من دارم و قابل وصف نیست ولی هی وصفش میگه خب این برای که میگم برای که به قول آقای دیویس میگه انسان سه تا ساحت داره ساحت شناختی کاگنیتی ساحت ابرازی اکسپرسیف و ساحت انجانی نرماتیف یعنی ما مثلا یه ساحت وجودی داریم که فکر میکنیم اندیشه میکنیم شناخت ذهن نمای ذهن بعد عرض کنم یه درونیاتی داریم اون نمادش قلبه خب و یک ابعاد عملی داریم که عمل میکنیم خب این درونیات میخواد ابراز بشه میشه امر ابرازی و اینجاست که در واقع ما احساس می جایی احساس میکنیم تمام اون که در درون ما میگذرد انگار زبان مناسب رو بدانیم گاهی به هنر متوسل میشیم هنر هم جز به همین ابرازیات ما گاهی هنر احساسات و عواطف و دنیای درون رو ابراز میکنیم گاهی با شعر گاهی با مثلا اندیشه با مثلا انواع اقسام امور ابرازی سعی میکنیم وجودمون رو ابراز بکنیم، درونمون رو ابراز بکنیم و به قول شما گاهی وقتا می‌نالیم از اینکه زبان مناسب پیدا نمی‌کنیم و ناتوانیم که اون درون اونجور که می‌خوایم مثلا عرضه بکنیم تنگی و دشواری زبان ولی منظور شما که اون اصلی حقیقت از این جنس نیست که خود زبان بلیمونه ببینید یک بحث مهمی رازی به حقیقت هست که الان اگه وارد بشیم خودش یه جلسه تون میکشه اینی که خود این که اساسا حقیقت چیست نظام های فلسفی رو ازم بدانه خب یک دیدگاهی هست که بهش میگیم لوگوسنتریسم به معنی در واقع کلمه مداری از همون که لوگوس میاد در لوگوسنتریسم حقیقت در دل کلمه و معرفت بروز میکنه در دل گزاره ها شما با بررسی گزاره ها میتوانی به حقیقت برسید این میشه لوگوسنتریسم که حقیقت در درون گزاره ها تجلی پیدا کنه آشکار بشه و لذا ما با بررسی گزاره ها میتوانی به حقیقت برسید در تفکر مقابلش نظام فلسفی مقابلش میشه آنتی لوگوسنتریسم من ترجمه میکنم پاد لوگوس محوری در پاد لوگوس محوری شما حقیقت را در کلام رسوجو نمی کنید بلکه حقیقت در پراکسیس رسوجو می شود در چی؟ پراکسیس یعنی عمل حقیقت مستتر در گزاره ها و در جملات نیست حقیقت بایستی در عمل نشان بدهد خودش را مثلا منجر به رهایی بشرش بندهای زندگی اجتماعی سیاسی رو بگذاریم پس اینکه اصلا حقیقت خودش چیست یک بحث دامن فلسفی است که در میان مکاتب فلسفی مختلف دعواهای جدی وجود داره به عنوان مثال پراگماتیسم مارکسیسم اینا حقیقت رو در پراکسیس رسوجو میکنن خب ولی کانت اینطور نیست خب
حقیقت رو در گزاره به صدور میکنه. اینکه ما قرآن رو چگونه بفهمیم؟ یه عده میگن آقا قرآن کتاب مقدس آموزه‌ای شامل حقیقت. خب ولی دیدگاه مقابل میگه نه خیر، اصلا حقیقت در آموزه ها نیست، حقیقت باید در عمل خودشان بدهد. خب به این خاطر میان دینداران تفاوت جدی وجود داره. مثلا شما اگر بخوای مقایسه بکنیم آی رورتی رو با عرض کنم که فیلسوفان نوکانتی، نوکانتی ها میگن حقیقت در گزاره ها اشکال میشه، ولی رورتی نومارکسیستا تمام مکتب فرانکفورت این حقیقت در پراکسیس، سلام، در پراکسیس نشان داده میشه. پس اینکه اصلا خود حقیقت چیست باز یه بحث دراز دامنه که بهتر الان واردش نشیم، ولی من اگه علاقه من بودین توصیه میکنم کتاب آقای ریچارد رورتی درباره امید و فلسفه رو، فلسفه اجتماعی رو مطالعه بفرمایید. مثلا من تمایز شریعتی و متحریر اینجوری میفهمم. بله شریعتی رو عمل تاکید میکنه، رو پراکسیس تاکید میکنه، متحریر بر روی معرفت تاکید میکنه. به همون خاطر است که برای شریعتی ابوذر انسان الگوه، برای متحریر ابن سینا انسان الگوه. خب یکی مرد عمله، یکی مرد نظره، و هر دو راجع به حقیقت میخوان صحبت بکنن، ولی اصلا معیارشون به این تازه ما فرق داره، فهم دینشون با هم متفاوته. یعنی مسئله خیلی جدیتر از این حرف است. متاسفانه من در مورد این لوگوسنتریسم و پاد لوگوسنتریسم چیز زیادی ندیدم تو ایران. من از اشاراتی دارم تو کتاب ملایات انتقادی، اونجا من دو تا نقد ازم جدا کردم، یکی نقد کانتی و یکی نقد مارکسی هگلی، که اساسا وقتی شما میگی نظریه انتقادی، نظریه انتقادی مکتب فرانکفورت یا لوکاچ یا گرامشی در سنت هگلیه که اونجا پراکسیس اهمیت داره، ولی وقتی وبر مثلا حرف میزنه تو سنت کانت حرف میزنه. این اساسا بله؟ چرا؟ چرا در واقع در نظریه انتقادی ما نقد کانتی هم داریم. خب؟ منطقه معیار نقد چیزه؟ نقد هگل مارکسیه، یعنی عملی که منجر به رهایی بشه. شما اگه بحث هابرماس رو درباره انواع معرفت نگاه بکنین، اون سن و معرفت از هم جدا بکنه. معرفت تجربی تحلیلی، معرفت تعبیری تاریخی و معرفت رهایی بخش. و معرفت مرجح برای هابرماس معرفت رهایی بخشه، و اونجاست که حقیقت زاده میشه. یا اگر شما هورکایمر رو مطالعه بفرمایید، مقاله مهمی داره تحت عنوان تمایز نظریه انتقادی و نظریه سنتی. تمام علم رو میذاره تو نظریه سنتی و بعد میگه نظریه انتقادی چیز دیگه ایست، قرار است که وارد عمل بشه، به انسان راه بکنه، آزاد کنه. یعنی اصلا جنس معرفت ها کلن عوض میشه. این تصفیفان موضوعی است که خیلی بهش پرداخته نشده. بعد من میخوام برگردیم به عرب پیشر اسلامی. ببینیم از اون مورد الاسنام مثال بزنم، شاید هم قبلا هم گفتم خدمتتون، ابن کلبی میگه که عرب وقتی میاد در یه جایی ساکن میشه و میخواد منزلی بذاره، چادرشو بزنه، چهار تا سنگ برمیداره و سه تا از سنگ ها زیر اجاق میذاره و یکی رو بت میکنه. یا داستان عمرو بن جنوح رو من هفته پیش براتون گفتم که چطوری بچه هاش که مسلمان شدن بتشو میندازن توی مسترا و او هر بار میاد بتشو پاک میکنه و آب میگه از خود دفاع کن. یا زندگی خود عرب که در واقع میرن برای بت‌هاشون قربانی میکنن، برای سنگ و چوب قربانی میکنن. خب بنده از اینجا شروع کردم، به خصوص وقتی ابن کلبی را خواندم، از اسنام خواندم، این سوال برام مطرح شد که خب این چگونه رابطه ایست با پدیده که من چهار تا سنگ بردارم سیدشی بزنم زیر اجاق، یکی را بکنم بتم، بعدم که میخوام از اونجا برم هر چهار تا رو بنزم دور، این چه نوع رابطه ایست با پدیده؟
من میتونم به راحتی بگم آقا این بلاغت است، ولی این به معنی شناخت مسئله نیست، این معنی هست به صورت مسئله است. خب ببین اینجا بود که من ذهنم به سمت اسطوره رفت، یک نوع معرفت ویژه، یک نوع رابطه خاص با جهان، با پدیده ها، که با رابطه‌ای که ما امروزه با پدیده‌ها داریم متفاوته. یعنی عرب اون دوره در یک سپهر معرفتی دیگری می‌زید که با سپهر معرفتی ما متفاوته. ما چون در این سپهر هستیم او رو به بلاغت متهم می‌کنیم، ولی اون نوعی نظام معرفتی است، نوعی رابطه برقرار کردن خاص با پدیده هاست، نوعی فهم ویژه با از جهانه که بعد مردم شناسان وقتی مطالعه کردن اطلاعات خیلی خوبی به ما میدن که اساساً اونا چگونه جهان را میفهمن. خب مردمان بدوی جهان را چگونه میفهمن؟ وقتی ما آثار اینا را مطالعه میکنیم متوجه میشیم که این مردمان جهان را به گونه متفاوتی از ما فهم میکنن، لااقل خیلی از اونشون فهمشون از ما متفاوته. وقتی من بررسی میکردم مثلا کار ویلیام رابرتسون اسمیت را میخوندم، یوروپ که شد بهم بگین خب در واقع آره درست میگی. اصلا شدیم آره. یک ساعت رفیق نفسی چیز کردیم. درسته. عرض کردم که اون وقت اونجا با ما میگه که توضیح میده دلیل این چرا عرب بود پرستن بود رو میپرستن. او به ما میگوید که باوری که در میان اینا وجود داره اینه که اینا تصور میکنن نیروی مقدس در همه جا حضور داره و از طریق گذاشتن برخی از اجسام نیروی مقدس میاد وارد در اون اجسام میشه. به عبارت دیگر نه همیشه اون حضور نداره، او در واقع جسمی رو میذاره و بعد مثلا فرض کنیم که این سنگ رو میاره میذاره تو کنار چیزش به عنوان بت. نه که تو بوت منی، در واقع با این نگاه که اون نیروی مقدس بیاد و در توی این بوت خانه بکنه. خب بهش میگیم در واقع حلول، حلول نیروی مقدس در جسم. من مستدر نشدن دولت روزی که عرب بوتپره هست تصور میکنه که نیروی مقدس همیشه وجود داره، در پدیده ها، در اطراف، در عالم حضور داره، باوری وجود داره برام در میان مردم بنان مانا که اینو حتما خوندیم از مردمان اشتباه نکنم ملانزی گرفته شده این تعبیر که اون نیروی مقدس میاد در درون جسم حلول میکنه و حضور داره و بعد حالا من در واقع با این جسم رابطه دارم، در واقع دارم با اون نیروی مقدس مثلا پیوند برقرار میکنم. من تو بحث از اسطوره تو همون کتاب نوشتم، نمیخواستم اونم تکرار کنم، یکی از ویژگی های اسطوره این است که در تفکر اسطوره‌ای امر مقدس تجسم مادی پیدا میکنه و بعد قابلیت انتقال پیدا میکنه وقتی تجسم مادی پیدا میکنه. و شما حتما تو میان توده شیعه دیدین که مثلا یک تربت حسین مقدسه، بعد اون تربت رو میخوره توی آب میده به حلق بچه مریضش یا میماله به گلوش و میگه معتقده که این خاک با خاکای دیگر فرق داره. اینا رو من تو از نزدیک تجربه کردم. خب کسی که رفته مثلا کربلا زیارت کرده میاد اونجا ساختمون کربلا رو از نو ساختن و آجراش ریختن دور، یه تیکه آجراش رو آورده با خودش، بعد گرفته جلوی ما که دستمون رو به این بزنیم به من خودم. وقتی که امر مقدس تجسم مادی پیدا میکنه از طریق مالش و از طریق همجواری امکان انتقال میکنه. ببخشید مثلا یه پدیده هست که مثلا توی ایران اتفاق میفته، توی امامزاده ها پیدا، بله، مثل مشهد که من خودم نردم بله. خیلی سال پیش که از من متوجه نشدم معجزه که آدم ها ولی گفتن که یک کسی شفا گرفته و این باستاش رو مثلا چیز میکردم. اولا که نمیدونم واقعا همچه اتفاقی افتاده یا نه، چون مثلا نزدیک اون سمت نبودم. این پدیده یک همچین برخوردی حالا بله شبیه به همین چیزیه، بله دقیقا همینه، اصلا دقیقا همینه. ولی اگر اتفاق افتاده باشه چه چیزی؟
این که چه اتفاق افتاده ما نمیدانیم، ولی یک گافرست هم ممکنه بگه که کسی آمد اینجا شفا گرفته و این هم هست. کسی که رفته در رود گنگ و غسل کرده و بیاد بیرون ممکنه بگه من شفا یافتم، شاید دروغ هم نمیگه، چرا تو من نمیدونیم اون چه فریده ایست چه اتفاق میفته. ولی نکته اینه که در واقع امر مقدس در این نگاه حلول پیدا میکنه در جسم مادی. خب و در نتیجه شما میتوانی با اون ارتباط برقرار بکنی و نیروی اونو به خودت منتقل بکنی یا از نیروی او استفاده بکنی. خب و بعد یه چیزی که میاد همجوار امر مقدس میشه، او هم مقدس میشه. من همیشه مثال چیزی میزنم، پارچه سبزی که در قبل از روز عاشورا مثلا همسایه ما میخره و میندازه روی علم، بعد غروب روز عاشورا اون پارچه رو میگیره به عنوان یه پارچه مقدس. این پارچه‌ای که امروز از روی علم برمی‌داره با اون پارچه‌ای که دیروز از بازار خریده دیگه یکی نیست، مقدس شده. و چون مقدس میشه، میشه روش دعوا گرفت، بدل میشه به یه ماده کمیاب. بله؟ برای برخی بله، برای برخی میتونه نقش یه بیزنس داشته باشه چون خریدار داره. خودش مهاجرت. بله. و این هزینه هایی که میکنن برای این قضیه، هزینه های مادی و بعد پول دادن رو آدم چیزی رو قربانی کردن و اینا. بعد این تفکری که الان حاکم خب خیلی شبیه همون قضیه بود. تصدیه. بله خب برای خاطر چرا نمی‌فهمم؟ برای خاطر از این ما یه بحثی داریم به نام بازار دینی. ریلیجیوس مارکت. اقتصاد دین. یعنی دین هم اقتصاد داره، معابد اصلا چیز دارن، بازار دارن، برخی از معابد رو نقدر معابد ندارن و جامعه شناسا امروز اینو مطالعه میکنن که چرا این معابد بازارشون قوی تره. ما الان بازار دینی داریم، اصلا تو آمریکا یه جایی هست به نام بازار دینی که کالای دینی خرید و فروش میشه و کالای دینی صرفا کالای مادی نیست، میتونه یک جلسه تفسیر قرآن باشه که خریداران خودشه. خب الان من عرض میکنم و به هم میرسیم. ببینید پس من بحثم اینه، عرب پیشا اسلامی ابله نیست، بیشعور نیست، شعورش متفاوته. منطق معرفتیش با منطق معرفتی ما متفاوته. اینی که الان به رسیم آمده تو این هم یه منطق معرفتی ویژه هست. خب که با منطق تفکر عقلانی فرق داره. من همیشه این مثال برای من خیلی زنده است، نمیتونم فراموشش کنم. کودک نوجوان بودم که این اتفاق برام افتاد. یک شب ماه رو عرض کردم که ماه گرفتگی، ماه رو به اصطلاح کسوف بهش میگن، رخ داد و خسوف بهش میگن. عرض کردم که بعد من دیدم که تمام اهالی محل چوب گرفتن و تشتار رو وارونه کردن و شروع کردن به زدن به یک محکم همه شد. پرسیدم این چه قصیه، چرا این کار میکنن؟ گفت که به من گفتن که میخوان ما وحشت بکنه از این ترس دا، اون چیزی که ما رو گرفته او وحشت بکنه و ما رو آزاد کنه، ما رو ول کنه. خب اینو ما نمیتونیم بگیم بلاحت، این نوع خاصی از تفکره. خب که اونجوری به ایدار توضیح میده و میبینه. خب یا مثلا به ما میگفتن شبا ناخون نگیر، یا شب چهارشنبه ناخون نگیر، این ناخون گرفتن تو بر روی یه چیزای دیگه اثر داشت. آب گرم بر روی زمین نریز، اون جن و پری که تو زمین هستن چشون میشه. من اینا نمیفهمیدم این چی. خب بعد میگفتن چه ربطی به هم داره ناخون گرفتن چه چیزی میشه؟ من میخوام ناخون بگیرم فردا، میخوام برم مدرسه، فردا آقای معلم میبینه ناخونم. عرض کردم که بعدا من اینو فهمیدم که اساسا در تفکر اسطوره‌ای، من خاطرم از من از اسطوره حرف بزنم، من که جامعه ما اصلا اندیشه اسطوره‌ای وجود داره توش، تشتت علی وجود داره در تفکر اسطوره‌ای. کاسیلر به ما میگه اگه خواستیم مطالعه کنیم، بسیار بسیار کتاب مهمیه، فلسفه صورت‌های سمبولیک. از
تشتت یعنی به هم ریختگی، پراکندگی. خب تشتت علی یعنی چی؟ یعنی در این تفکر هر چیزی ممکن است علت چیز دیگری باشد. پس میان ناخن و یک چیز دیگری میتونه ارتباط برقرار کنه. استاد ببخشید، اتفاقا من فکر می‌کنم که حالا میشه توجیه کرد که مثلا عربا میکشن را به ندیمه سیدی نیست و همین خاشق قدیه که مثال زدید. خب این درسته، تو زمان خودش اینجوری فکر میکردم، ولی بهتر نیست بیاییم بگیم این طرز فکر اشتباه بوده تا اینکه بگیم ببینید ما اول بفهمیم چگونه فکر نیست. حالا اینکه اشتباه درسته بحث دیگه است. ما اول بفهمیم قبل از اینکه قضاوت کنیم. من تمام تلاش اینه به شما بگم. ببین الان مثلا این کتاب آقای چیز که مورد خیلی جالبی نوشته راجع به نحوه دیدن پدیده‌ها توسط عرب به ما توضیح میده. من میخوام از این برچسب‌هایی که ما زدیم به این عرب فراتر بریم، هم افق بشین با جهانشون، ببینیم این چگونه نگاهی به پدیده هاست، چگونه نگاهی به عالم است. خب ببینید یه تیکر من پیدا کردم براتون بخونم، خیلی روشنگره در باره نگاه عرب قبل از اسلام راجع به کیفیت عقل عرب بحث کرد. خب ببینید این عرب چگونه به پدیده‌ها نگاه میکنن. این که میگیم در واقع معرفت، تفکر، زبان تحول داره، همیشه یکسان نیست. یه تیکایی رو من براتون میخونم توجه بفرمایید. ببینید میگه که هنگام که عرب مشمول اون حال و با حالا به اصطلاح توحش و بدویت اسم میکردن، تحقیق و تعلیل اشیا را جاهل بودند. به این معنی علت و معلول یا سبب و مسبب و رابطه ما بین این و اون را نمیدانستن. از منظر عقلانی خودش داره میگه، مثلا اگر کسی از اونها بیمار میشد بر حسب تجربه درمانی برای او حاضر میکردن. مریض علت تأثیر یا کیفیت مرض و دوا را نمیدانست، فقط میدانست بر حسب عادت قبیله چنین درمانی برای چنین مرضی استعمال میشود. او از روی تشخیص یا از روی حکمت و فلسفه و معرفت درد درمان بدین تداوی مبادرت نمیکرد. بنابراین اگر به چنین شخصی بگویند خون رئیس قبیله برای فلان مرض ناپا است، یا فلان شخص را جن مریض کرده، یا اگر استخوان مرده به گردن مجنون بیاویزند معالجه می شود، این اوهام را قبول می کند زیرا عادت قبیله برای اون است. حالا من بحثم اینه که این اوهام نیست، این نوعی طرز تفکره. خب حالا یه جایی مثلا این رو به خوبی توضیح داده که نگاه عرب جاهلی چگونه است. اگر من دقیقا اون این تیکر که میگم پیدا بکنم، از قبل مشخص کردم که من اینجا وقت رو نگیرم. حالا بذار از خودم بگم بعد اگه پیدا کردم براتون میخونم. ببینید یک جایی احمد امین میگه که عرب وقتی که مثلا به این درخت باشه نگاه میکنه، اگر به این درخت نگاه میکنه از این زاویه نگاه میکنه، فقط این زاویه درخت رو میبینه و ابعاد دیگه این درخت رو نمیتونه تخیل میکنه. اگر از این طرف نگاه بکنه از این طرف میبینه، بخشای دیگه این پدیده رو نمیبینه. به همین خاطر هم هست که
عرب جاهلی برای شتر 6000 کلمه داره. چرا؟ چون اگر شتری ببینه که دمبش یکم بلندتر باشه نمیتوانه همه اینا رو بگه شتر، دستبندی میکنه در یک مقوله بگه مثلا اینم یه جور شتره. اگر شتری ببینه که کوهان نشده باشه اونم نمیتونه بگه شتر. لذا برای هر حالت شتر یک اسمی میذاره و این شتر با اون شتر فرق داره. لذا 6000 تا کلمه فقط برای شتر داره. یعنی اساسا توانایی عرض کنم که سنخ‌سازی دسته‌بندی رو نداره. خیلی دچار این خطا شدن، گفتن زبان عرب خیلی قویه چون برای هر پدیده کلی کلمه داره، در حالی که این نشانه قوت زبان نبود، نشانه سطح تفکر بود که او از دسته‌بندی عاجز بود. یعنی فقط ظاهر پدیده رو میدید و نامی براش میگذاشت و نمیتوانست پدیده های هم خانواده رو در یه دسته خاصی قرار بده و یک واژه برای اینا به کار ببره. خب یعنی اسیر زاویه‌ای بود که نگاه میکرد، اثر زاویه‌ای که به پدیده مینگریست چیزی میدید و نمیتوانست تمام این زوایا رو کنار هم بذاره و یک نتیجه واحد بگیره. خیلی دلم میخواست که تیکر از خود این احمد امین بخونم. شهرستانایی که الان من از اونجا میام برای برد چندین تا کلمه دارن چون خیلی اونجا برد زیاد میاد. این شاید به خاطر این بوده که زیاد مثلا ما اینجا هم میگیم برد میاد، هر شکلی از برد میاد، شاید به خاطر اینکه ارتباطمون مثلا به اون شکل با برد نیست. من تصورم همین بود که شاید به دلیل اینکه اون ارتباط با اون پدیده زیاده، مثلا اسکیموها که این همه اسم برای برف دارن، شاید به خاطر اینکه اون همه سرکار دارن مثلا حالات گوناگون رو تشخیص میدن، این ممکنه وجود داشته باشه. ولی یک بخش بحث اساسی برمیگرده به نظام معرفتی اونا. ما فهمیم پدیده مشابه در میان سرخپوستا داریم، فرهنگ سرخپوستا در واقع برای پدیده ها نامگذاری میکنه بر اساس ظواهر اشیا و تفکر به محله انتزاع نرسید. خب انتزاع نرسید که بتوانه دسته‌بندی کنه، به مثلا سیخ‌بندی بکنه، انتزاعی نگاه بکنه به پدیده ها. خب عرض کنم که اگر ما این نگاه رو بپذیریم، اگر بپذیریم که این نوع تفکر اسطوره‌ای هست که چند تا ویژگی داره، یکی این که یکیش توضیح دادم، این که در واقع درش تقدس مادیه، دیگر این که در تفکر اسطوره‌ای اساسا وقتی که از چیزی صحبت میخواد بکنه چیزی توضیح میده برمیگردونه به بنیان، به آغاز، به ریشه، اینکه این پدیده کی پدید آمده که من تحت عنوان ازل گرایی تو کتابم توضیح دادم. از هر چی که بله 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 دارم توضیح میدم به این معنی که وقتی در اندیشه اسطوره‌ای شما در توضیح هر چیزی باید برگردیم به لحظه خلقتش، به آغازش، به یک نقطه آغازی، به یک جایی که اون شروع شده که به این میگیم ازل گرایی یا آغاز گرایی. بعد در این تفکر تمایزی میان دنیای خدایان و دنیای اجسام و پدیده‌های طبیعی نیست که من میگم امتزاج لاهوت و ناسوت، دنیای خدایان و دنیای انسان هم غرقاتیه. خب یعنی تفکیک میان امر الوهی و امر بشری وجود نداره. شما در این تفکر موجوداتی میبینی که هم الهی هست هم بشری. خب همیشه تو قصه‌های اسطوره‌ای ما اینو میبینیم، نیروهایی که هم الهی هم هم زمینی هم هم بشری هم. بفرمایید. صد این که میگید توضیح هر چیزی برمیگرده به نقطه آغازینش، اون نگاه تاریخی که حالا علمیه متفاوته. بله بله، نگاه تاریخی اساسا متفاوته. اتفاقا الیاده به ما میگه که در تفکر اسطوره‌ای رویدادهای تاریخی فراموش میشود. اتفاقا من بخاطر که اینها مهم نیستن، اون چیزی که مهمه اون رویدادهای آغازینه. و بعد در این تفکر انسان باید همیشه از اون الگوهای آغازین پیروی کنه. خب
و سعی بکنه زندگیشو با اون سامان بده، نه با اون چیزهایی که در اینجا و اکنون در لحظه رخ میدن. اون چیزی که در لحظه رخ میده به شرطی مهمه که با اون الگوی آغازین پیوند داشته باشه. اگر با اون پیوند داشته باشه باید فراموش بشه و فراموش میشه. اینه که در واقع میگیم در اسطوره کهن الگو وجود داره، یا الگوی آغازین، سرنمون، آرکیتایپ بهش میگن. خب داستان آدم و حوا اونجوریه. بله، اونم میتونه یک نگاه اسطوره‌ای باشه. عرض کردم که ببینید ازلگرایی، سرنمون‌گرایی یعنی همون الگوی آغازی دادن. عرض کردم که امتزاج لاهوت و ناسوت. بعد ویژگی دیگه فراتاریخ‌گرایی، اسطوره ها و باورهای اسطوره این دائما از تاریخ فراتر میره و نگاه های فراتجربی صحبت میکنه. مثلا وقتی میخواد بگه که توضیح بده در مورد حمله مغول، میگه که حمله چنگیز اسم غضب خداوند بیشگاه اسطوره است. امتزاج یعنی قاطی کردن، آمیختن. لاهوت یعنی جهان خدایان، ناسوت یعنی جهان بشر. ناسوت یعنی جهان زمینی، طبیعت این جهان. خب در اسطوره اینا با هم قاطی میشه. شما در همه قصه‌های اسطوره‌ای تو یونان باستان، ایران باستان نگاه کنی، می‌بینی خدایان و انسان‌ها با کنار همند. یا ما انسان خدایان داریم. خب عرض کردم که بحث تقدس مادی رو عرض کردم خدمتتون، مثال دادم، و بعدم واقع‌گرایی خواهم. واقع‌گرایی خواهم توضیح بدم، در کتاب مفصل در این صحبت کردم، چون نمیخوام این جلساتون طولانی میشه، میخوام این رو کوتاه‌تر بگم و میگم شما محض بکنید که ارتباط بیشتر با محض نیسته باشید. اگه سوالی پیش آمد باید بتونیم با هم صحبت بکنیم. واقع‌گرایی خواهم اینه که اساسا در تفکر اسطوره‌ای نماد وجود نداره، سمبول وجود نداره. نماد یا رمز، نماد یعنی در واقع علائمی معنادار که به چیزی ورای خود اشاره میکنند، هم آشکار میکنند هم مخفی میکنند. نمادها اجتماعی زاده میشوند، به اجتماعی میمیرند. نمادها عرض کنم که تفسیر بردارند، چند پهنارند، ولی نشانه قرار رسش فرق داره. نشانه قرار دادیه، یک معنی مشخص داره. قرار داده عوض بشه میمیرن. خب مثلا چراغ قرمز نشانه است در تمام دنیا. چراغ قرمز یه معنی بیشتر نه، ولی بزرگترین نماد تاریخ بشر خدا یک نماده. خدا یک نماده و خدا برای هر کسی یه معنی داره. از اون نمادهایی است که تمام بشر رو بازی گرفته خدا، همه درگیر خدا هستن. هر کی یه جوری. بله؟ زبان؟ زبان شامل نماد و نشان است در این معنی. خب ماجیک وقتی من میگم شما میگید ماجیک چیه؟ عرض کردم که ولی در واقع تعابیر دیگه که میخوام ببریم معنی دیگه داره. مثلا پرچم دلالت‌های دیگه هم داره غیر از چیز مشخص. گاهی مقدس میشه برای یه عده‌ای. احساسات آدم رو برمی‌انگیزه. بعدم میشه به امر اجتماعی. اینی که وقتی شما پرچم آمریکا رو آتیش می‌زنی یا می‌ندازی روی الاغ، یه ملتی بهش برمی‌خوره، چه مشکل میشه. اون برای شاید یک پارچه نیست. پرچم فقط پارچه نیست. یک دلالت‌های اجتماعی انسانی عاطفی توش نهفته است. درسته؟ بنابراین نمادها معانی مختلفی دارن و تفسیر بردارن. در تفکر اسطوره‌ای ما نماد نداریم، نشانه داریم. مثلا زریب و نمیدونم این چیزه سبزی که خارج شده سبزی، اینها در واقع، اینها من توی تعبیر کتاب نوشتم، اینها در واقع
نمادهای بالقوه هستن. در حقیقت در ذهن انسان اسطوره‌اندیش اینا نشانه. خب اگر اون از این فراتر بره تفسیرش عوض بشه بدل میشه به نماد. خب یعنی شما قرآن شما نگاه کن، قرآن رو وقتی میبینه اون به خود این کلام به لفظ کار داره، قرآن میگیره بالا سرش مینیمسه، دعا میذاره میخوره، میذاره تو گردن بچهش، میذاره تو سردن خودش. یعنی اون با این کلمه مادی سر کار داره، نه به محتوای قرآن. شما نگاه کنید ما قرآن چه کار برده یادش داریم، ما همه جا استفاده میکنیم الا اینکه این کتاب هدایت بشه. یعنی ما محتوای قرآن کاری نداریم. خب قرآن این کلامش مقدسه که نه بهش توهین کنیم، باید پاک باشیم بهش دست بزنیم. خب خود این کلام مقدسه، اینه که باش استخاره میکنیم، گرهگشایی میکنیم، همه کاری میکنیم، ولی اینجا چی از دست رفته؟ محتوای کلام از دست. یعنی اصلا به محتوا کار نداریم. اینجاست که در واقع کل این مطلب، بعد وقتی میخوام که این ختمم بکنم اصلا باید خصم کنم، یعنی زود از اول بخونم تا آخر تمامش کنم. بعد افتخارم اینه که من 6 ماه قرآنم اصلا در هر چی ختم کردم تمامش کردم. این که من در یک آیه گیر کردم، آیه به کسی دیگه من در این آیه گیر کردم، بخون باید جلو ختمش کن. خب ببین اون به معانی نهفته در این مفاهیم کاری نداره، باید بدل میشه به نشانه، به جسم، به همین صورت بیرونی. خب سنگ خانه خدا، خود سنگ مقدس میشه. ولی شما یعنی اینکه مثلا کسی میگه که آقا کعبه یک سنگ نشان است که رحم نشود، حاجی احرام دیگر بند ببین یار کجاست، پس سنگ باید به برای سنگ بروی. اینجا از اینکه خانه خدا نشانه نیست، نماده. خب در تفکر و اسطوره ای ما تسلط نشانه ها رو داریم. خب اینه که میگیم واقعگرایی خواب، او هر باوری که میگه، وقتی مثلا میگه که بهشت و جهنم، برای او بهشت و جهنم نماد جهان دیگر نیستن، بهشت و جهنم دو تا جای فیزیکی هستن که واقعا آتش داره و جوی شیر داره. خب جای فیزیکیه برای او. اینجاست که من میگم واقع‌گرایی خامه، یعنی او اصلا معانی نهفته در پشت این مفاهیم نمیبینه. اگر میگه آدم اینجوری آفریده شده، واقعا آدم اونجوری آفریده شده، از گل خداوند فوت کرده توش، بعد آدم ساخته، بعد هم فرسته رو زمین. برمیخواده وقتی این آدم در مقابل نظری داروین قرار میگیره دچار مشکل میشه و داروین تکفیر میکنه. چرا؟ چون آدم اونجوری وجود آمده. تو میگی ما از میمونا و از غیر و غیره پیدا آمدیم، فرآیند تکامل، این با کتاب مقدس تضاد داره. بعد دعوای شدید رخ میده میان کشیشان و دانشمندان. چرا؟ چون اون نمیتونه جوری دیگه تفسیر کنه اون معنا. اون متن فقط به عنوان یک مفاهیم نازل به واقع. این که من میگم واقع گرایی خواب یعنی همین، یعنی تمام ادبیاتش نازل به واقع است، نازل به واقع. هر مفهومی که بکار داره، داره به یه واقعیت خارجی اشاره میکنه در تفکر اسطوره. یک دانشوی من میگفت که ناسا ثابت کرده که خب پیامبر ماه رو شکل قمر کرده، ماه رو شکل قمر کرده، ناسا عکس گرفته از ما که اصلا به دونیم شد. گفتم برو اون مقاله ناسا رو برای من بیار، هنوز داره میاد. عرض کنم که ببین اونجوری میفهمه اصلا دیگه، یعنی در واقع اونا نه نمادی، اصلا این نماد نمیدونم. و بعد مثل این خدا میرسه، خدا را مثل آدم تجسم میکنه. وقتی قرآن میگه خداوند بر روی عرش ایستاده است، واقعا فکر میکنه که عرش یک جایی در وسط آسمانه. ببینید عرش رو فیزیکی میبینید،
نشانه میدید، نه نما. خب لذا خدا مثل آدمه، من تا گنده تر. اینی که در واقع گفته میشود بچه ها اسطوره‌ای خدا رو بفهمن، یعنی همین خدا مثل یک مثلا پدر غضبناکه که اگه شلوغ بکنی کتکت میزنه، یه چوب درازی داره اون بالا افتاده و میزنه. خب ما در اسلام فرقه‌ای داشتیم که اینجوری خدا رو میفهمیدن، بهشون میگفتن مجسمه، یعنی تجسم میکردن خدا رو، یا مشبهه، تشبیه میکردن خداوند به انسان. خب اینه که اینو میگیم تفکر، به اصطلاح تفکری که واقعیگرای خود ناظر به واقع است. یه اشاره بکنم از این امتزاج لاهوت ناسوت تو عصر خودمون. همین الان مثلا تو شاعر ما شهریار داود حضری چی میگه؟ نه خدا توانمش خواند، نه بشر توانمش گفت، متحیرم چه نامم شهر ملک لاهوت علی، یا من نمیتونم بشر تلقی کنم، چیزی بیش از باشه. یعنی علی میشود یک موجود ماورایی، یک موجود الهی، و گاهی میبینیم که علی اساسا خداوند خواست جهان بیافرینه، اول با حضرت علی مشورت کرده، حدیث داریم. خب اینه که من اصول رو صحبت میکنم، من معتقدم که ها؟ این تفکر، این هم تفکره، این تفکر تفکر ویژه ایست که در واقع در این جوامه ابتدایی خالص‌تره، در جوامه جدید وجود داره، اما تحت تأثیر تفکر نظری، تفکر جدید عقلانی در فضاهای خاص‌تری زندگی میکنه، یا چیزهای تهمانده‌ای از اون بر ما مانده، هنوز زبانمون مونده. یعنی آدم مدرن امروزی در واقع میگه که این کلام رو نگو، نفوس بد نزن، چون یه سلام هم خودت جا توی ده تعقب تکرار عادت بیشتر، نه باور وجود داره واقعا. و من مثلا میرم وقتی توی مثلا حرم امام رضا میبینم که این دختر یا پسر، حال دختری که ما نمیتونیم ببینیم، ولی اونجا اون جیغا و صداها وحشتناک‌تره، جیغش میاد، من اینا ریختن رو هم دیگه، چهار سری چسبیدن به این زری. اون دولایی اول، اون دولایی اول اون زیر اصلا قایم شدن. این تهویه قویه، این حرم داره کار میکنه، ولی بوی عرق کل فضا رو گرفته، برای اینکه این در عرق میریزه اینجور چسبی بزنید. خب برای اینکه این مقدسه، این مقدسه. خب و این تقدس باید از طریق مالش، مالیدن منتقل بشه. خب اینجا میگم تقدس مالیه، این باور دستوره تمام شد چست. از دارم که ببینید اینه که من میگم اسلامی که میاد، پیامبر که میاد با این تفکر داره مبارزه میکنه. خب یعنی میخواد این تفکر رو عوض کنه. ابراهیمی که بت میشکنه با این تفکر داره مبارزه میکنه. اگه اون اسمش میذاره شرک، شرک محصول این نوع رابطه با این اجسام، با این پدیده هست، اون نوع فهمه. خب لذا اینجا من یه بحث جامعه شناختی نظر میگیرم، دین معرفت بشر تغییر میده، میخواد جنس معرفت اینا رو عوض کنه. لذا نقش زیادی داره در عبور انسان از یه محلی از تفکر اسطوره‌ای. حالا هفته بعد خواهم گفت که چگونه تفکر اسطوره‌ای دوباره برمیگرده و از قضا خود دین رو هم اسطوره‌ای میکنه، و در اسلام مثال خواهیم زد. اصول دینی اصلا دین دیگه بحث جدای از اصول بوده و دین میاد، دین هم اصولهی میشه. بله. این تاریخ اسلام بررسی کنیم، تاریخ مسیحیت بررسی کنیم. مسیح آمده بود در یه جامعه که قبلا یهودیت آمده بود و خیلی کار کرده بود، مسیح آمده بود انسان به اخلاق دعوت کنه. خب یهودیت زمینه رو آماده کرده بود، مسیح دیگه شریعت نیاورد، گفت همون تورات قبلا اینا رو گفته، شریعت ما داریم، اخلاق رو نداریم. ولی دمون دیدیم که مسیح دوباره زنده شد، مسیح بروز کرد، و از خود مسیح یک اسطوره جدید ساخته شد. خب پدر پسر روح القدس ساخته شد. خب اسطوره های کاملا جدید، تجسد خدا در بشر،
عیسی مسیح. بعد جان هیک که راجع به مسیح حرف میزنه باید چیکار کنه؟ با این تجسد بره بجنگه، اینکارنیشن رو بگه که در واقع این اسطوره است. مسیحی که آمده این دادوار به اخلاق دعوت میکنه، مسیحیت دوباره اسطوره‌ای میشه. خب علی چقدر آدم کش که آقا منو نپرستین، اصلا یه دیشونو کش، یه شرک. خب بعد الان تو جامعه ما علی علمی داریم، خب امام پرستی داریم. الان تو جامعه من اینجای نوشتم یک روی سکه تاریخ ما خانقاه، میکده و مقبره هست. خانقاه هست برای اینکه از اجتماع فاصله بگیریم، بریم تو درونمون، از این همین درد و رنج فاصله بگیریم. میکده هست که عقلمون زایل بشه، خوش بشه، تو آدم بفهمه خوش نمیشه. و مقبره هست که بریم به واسطه های الهی پناه بداریم. این کشور پر از مقبره هست. چرا؟ چون ما میخواییم یه نیروی مقدسی که بتونیم به پناه ببریم. در حالی که او گفته بود با خود من مستقیم رابطه برقرار کنیم، خداوند نظره که گردن به انسان نزدیک تره. ولی بعد میبینیم که دوباره واسطه ها، انواع واسطه ها شکل میگیره در جامعه، در فرهنگ عامیانه. بعد خود همین فرهنگ عامیانه وارد فرهنگ علما میشه. بعد عالم ما ناراحت از این که نکنه این هنرمند ما تصویر ابوالفضل را در تلویزیون تو فیلم چیز نشان بده، چنین میشود چنان میشود. خب بعد ابوالفضل بدل میشه به یک بود. بعد من قهرمان وزن برداری ما نام ابوالفضل میگه تا انرژی بگیره اینو ببره بالا. خب پس اسطوره در میان ما به شدت و قوت حضور داره. بعد بخاطر ما اینو باید بشناسیم. اوز میخوام وقت نیست شما در اون بیرونی ها از دست ما عصبانی هم